حيرة من أمري، فهنا علم وهنا نور وهنا منبع كل الفكر. نهر من فقهه يتجلى بعقيدة صدق في صدري، لبيك أتيتك في لهف بسؤالك يا أهل الذكر. بسؤالك يا أهل الذكر، بسؤالي جئت لكي أدري. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. ای به ز همه سخن کلامت، عنوان صحیفه هاست نامت. نام تو کلید مشکلات است، حمد تو وسیله نجات است. با یاد و نام الله متعال برنامه امروز را آغاز می کنیم. در خدمت شما هستیم با برنامه همیشگی روز دوشنبه، برنامه پرسش و پاسخ که در این قسمت در خدمت جناب مولانا عبدالقدوس دهقان هستیم. خدمت ایشان نیز عرض سلام و خسته نباشید داریم. بفرمایید. بنده خدمت جناب عالی و تمامی بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی وصال حق عرض ادب و سلام دارم و به همگی عرض می کنم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و در خدمت جناب عالی و بینندگان عزیز انشاءالله خواهم بود. علیکم السلام و تشکر میکنیم. خواهش میکنم جناب مولانا اگر از سوالهای SMS شروع بکنیم. اولین بیننده سوالشون این است که آیا استفاده از اذان برای صدای زنگ موبایل درسته یا نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. در مورد استفاده از اذان یا همچنین آیات قرآن کریم برای زنگ موبایل و از این قبیل مسائل، این نقطه رو ما باید در نظر داشته باشیم که اساساً اذان و آیات قرآن کریم اینها یک بعد تعبدی دارند. بله. یعنی تلفظ این الفاظ، گفتن این الفاظ یک امر شرعی هست، یک عبادت شمرده می شود و عبادت یک حالت مخصوصی لازم دارد من جمله نیت، استحضار نیت در واقع و امید ثواب داشتن از الله متعال و در برخی از موارد آدابی هست مانند با وضو بودن، رو به طرف قبله بودن. اینا جزء شرایط و آداب دعا و تلاوت قرآن هست. در این زمینه که صدای اذان را یا صدای قرآن را زنگ یک موبایل و تلفن قرار بدیم، این چندین حالت در این زمینه متصور هست. یکی این که به عنوان زنگ تلفن باشه. بله. به عنوان زنگ تلفن یعنی کسی که تماس میگیرد اعلام این تماس با صدای اذان باشد یا با صدای قرآن کریم باشد که چون این چیزی از دیدگاه عموم فقهای اهل سنت و الجماعت یک نوع بی احترامی به شعائر الهی هست، بی احترامی به آیات قرآن کریم و اذان هست. ذلك و من یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. اگر انسان تقوای قلبی داشته باشد، ایمان و اعتمادی به آیات قرآن و احترامی رو قائل باشه برای شاعر الهی، باید که از چنین کارهایی پرهیز بکند. پس بنابراین در صورت اول، در صورتی که صرفاً زنگی باشه که برای اعلام تماس هست، برای یک تماس گیرنده باشه، که در این صورت عموم فقهای اهل سنت و الجماعت این یک نوع بی‌حرمتی به آیات قرآن و بی احترامی میدونند و چنین کاری مناسب نیست و عموم فقها فتواشون این است که در واقع از این پرهیز بکنند و حد اقل حکمش یک نوع کراهیتی هست. اگر نگوییم حرام قطعی و 100% هست، به صورت کلی حد اقل حکمی که بشه صادر کرد این چون که بی حرمتی به آیات قرآن و همچنین اذان هست، پس بنابراین از این کار باید پرهیز بکنیم. حد اقلش این است که چون این کاری در دایره کراهت قرار دارد، نه اینکه جواز مطلقی رو بتونیم برایش قائل بشیم.
و مطلب دوم این است که صدای اذان را برای اعلام وقت نماز تعیین بکنند. مثل تلفن هایی که برنامه هایی هست که به محض دخول وقت فلان نماز، شروع شدن وقت فلان نماز اذان گفته میشه. این از نظر ظاهری اشکالی رو نداره، زیرا که اساساً خود اذان مشروع شده برای اعلام وقت نماز. اصل هدف و حکمت از اذان اعلام فرارسیدن وقت نماز هست. اگر کسی در گوشی خودش برنامه‌ای رو نصب کرده که به محض شروع وقت نماز ظهر یا عصر یا هر نماز دیگر اذان میگه، این از نظر شرعی چندان اشکالی رو ندارد، بلکه هدف از تدوین و تشریع اذان هم همین اعلام وقت هست. و مورد دیگر که می شود از اون استفاده کرده از صدای اذان هست به عنوان در واقع بیدار باشه، زنگ بیدار باشه که تعیین بکنن. اینم در واقع جز همون موارد قبلی شمرده می شود. از این مورد هم پرهیز بکنن بهتر و اولاتر است. پس بنابراین به صورت کلی اگر برای اعلام وقت نماز باشه اشکال نداره، اما اگر برای موارد دیگر باشد، چون که اذان و همچنین آیات قرآن کریم یک بعد تعبدی داره و یک عبادت هست و انسان در هنگام عبادت، خصوصا در هنگام تلاوت قرآن، باید ما موظف هستیم که به صدای قرآن گوش بدهیم، تدبر بکنیم، تلاوت بکنیم قرآن را. پس بنابراین این موارد جایز نیست و از این موارد باید ما پرهیز بکنیم، خصوصا وقتی که به طور مثال صدای زنگ گوشی اگر صدای قرآن باشه یا اذان باشه، احیانا شما مجبور میشوید یک مثلا کسی تماس میگیرد باشه، ما نمیخواید جواب بدید، هر چند اون زنگ میزنه شما قطع میکنید، یعنی اینکه صدای اذان رو شما قطع کردید، یا ناراحت هستی از اینکه این تلفن به زنگ در اومده، اونم زنگش از صدای اذان است. یا فرض کنید شما در حالتی هستید که در اونجا نه ذکری جایز هست و نه تلاوت قرآن و این گوشی تلفن ناخودآگاه مثلا زنگ میزنه در دستشویی، در موارد دیگر که شما نمیتونید جواب بدید و این صدا در رخ میدم خیلی زیاد هست و کاملا طبیعی هست که این صدای قرآن پخش شدنش در حمام و دستشویی در واقع یک نوع معصیت و گناهی هست و همون مطلبی هست که من قبلا عرض کردم، یک نوع بی‌حرمتی هست. منتها مسئله دیگر که در اینجا مطرح هست خود وجود فایل های قرآنی در گوشی های تلفن. این هیچ گونه اشکالی رو نداره. انسان به جای این که مثلا یک قرآنی همراه داشته باشه میتونه که از تلفن همراهش استفاده بکنه، ولو این که این گوشی رو همراه با خودش در دستشویی هم ببرد. این به عنوان یک قرآن مکتوبی چیزی نیست که ظاهر باشه. قرآن رو نمیتوان به دستشویی برد، اما تلفن همراهی که در اون در واقع فایل های صوتی باشه یا حتی مکتوب باشه در خود فایل مثلا در یک از فایل های موبایل، هیچ گونه اشکال شرعی نداره، میشود که اون رو در داخل دستشویی هم برد. جزاکم الله خیر. بیانده بعدی سوالش این است که کسی که ثوابش از گناهش کمی بیشتر باشد به اندازه گناهش عذاب می‌بیند یا مستقیما به بهشت وارد می‌شود؟ آقا عبدالوحید از بلوچستان این سوال کردن. عقیده اهل سنت و الجماعت در مورد گناه و گناهکاران این است که به خاطر یک گناه ما هیچ وقت انسانی رو جهنمی نمی‌خوانیم. بله. به خاطر انجام گناه مسلمانی را که مطمئن هستیم که مسلمان هست، موحد هست، اهل نماز و روزه هست، حکم نمی کنیم که فلانی جهنمی هست. و این اعتقاد اهل سنت و الجماعت هست که لا ننزل احدا جنتا ولا نارا. نه انسان نمازگزاری رو وقتی ما ببینیم یکی از اولیاء الله که به ظاهر اولیاء الله هست و انسان پایبندی هست، نه بر این حکم میکنیم که فلانی بهشتی هست و نه بر گناهکار حکم میکنیم که فلانی جهنمی هست. همه اینها برمیگرده به الله متعال. این که فلان انسان جهنمی هست یا اینکه بهشتی باشد، این در واقع حق الله متعال هست و این قضاوت با الله متعال هست که کدام مورد رو و کدام عبادت رو الله متعال قبول میکند و کدام گناه رو الله متعال میبخشد یا اینکه نمیبخشد. این به صورت یک حکم کلی هست. و یک مطلب دیگر که در این زمینه باید مورد توجه قرار بگیره این است که هیچ مسلمانی که با ایمان از دنیا برود، مسلمانی که با ایمان و با کلمه توحید از دنیا برود، برای همیشه در آتش جهنم نمیماند. گرچه امکان دارد به خاطر گناهانی که انجام داده مؤاخذه بشود، به جهنم بیفتد، منتها بعد از این که عذاب گناهانش رو میبیند یا به صورت کلی تصفیه میشوند گناهانش، بعد از این الله متعال تمامی گناهکاران را میبخشد و نهایتاً به بهشت برین خودش
خودش در واقع جا می‌دهد. این مطلب دوم. مطلب سومی که وجود دارد این است که انسان مسلمان در دنیا باید چاره‌ای بیاندیشد برای در واقع گناهانی رو که انجام داده، کار ثواب خیلی انجام بده و گناهانی رو هم انجام داده و ناخواسته از اون سر زده. مواردی هست و مکفراتی هست که این گناهان رو در واقع به نحوی در دنیا از میزان اعمال انسان خارج میکنند، پاک میکنند این گناهانی رو که انسان انجام داده. موارد بسیار زیادی هستند در شریعت اسلامی، 10 مورد هست که جزء مکفرات گناهان هستند، یعنی ابزاری هستند برای پاک کردن و از بین بردن گناه و معصیتی که در نامه اعمال انسان نوشته شده. من فقط برخی از این موارد را برمی شمارم. اولین مورد توبه صادقانه هست. توبه صادقانه که در آیات فراوانی، در احادیث بسیار زیادی الله و رسول الله صلی الله علیه وسلم گناهکاران را امیدوار کردند به رحمت الله متعال و هیچ گناهکاری نباید ناامید از رحمت الله متعال باشد. در حدیث قدسی که رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کرده، الله متعال می‌فرمایند که بندگان من شما همه گناه می‌کنید و انا اغفر الذنوب جمیعا، من تمام گناهان را می‌بخشم و معاف می‌کنم. و تا این توبه صادقانه تا زمانی که انسان حیات هست، زنده هست و به مرحله مرگ نرسیده و در حالت سکرات موت نیست، الله متعال این توبه را قبول می‌کند. روایتی هست در صحیح مسلم که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب الله علیه. هر کسی که قبل از این که آفتاب از مغرب بر بیاید که یکی از علامت‌های کبرای قیامت هست، هر کسی که قبل از آن لحظه توبه بکند الله متعال توبهش را میپذیرد. این به صورت کلی هست یک از علامات قیامت. و در مورد دیگر اومده که تا زمانی که انسان به غرغره نرسیده، روحش به حلقومش نرسیده و در سکرات موت نیست، اگر توبه بکند الله متعال توبهش را میپذیرد. این مورد اول هست. مورد دیگر کارهای خیلی سادی هستن، مانند اسباغ وضو. اسباغ وضو یعنی کامل وضو گرفتن، یعنی وقتی ما وضو میگیریم وضومون بسیار شمرده باشه، کامل وضو بگیریم، بدین خاطر که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند من توضأ فاحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده. هر کسی که وضو بگیرد و وضوش بسیار در واقع زیبا باشد، خوب وضو بگیرد، گناهانش از بدنش کاملا خارج میشوند، حتی تخرج من تحت اظفاره، بگونه که از زیر ناخنهایش این گناهان در واقع میریزند. یا در روایت متعدد توضیح داده شده که با قطرات آب یا با آخرین قطره آبی که از آب وضو از بدن انسان میچکد الله متعال این گناهان انسانهای گناهکار را معاف میکند. این روایت هم صحیح است، در صحیح مسلم ذکر شده. یا مورد دیگری که به عنوان تسبیحات فاطمی شناخته می شود، یعنی سبحان الله و الحمدلله لا اله الا الله، که این سبحان الله و الحمدلله و الله اکبر، که اینها رو هر یکی رو 33 مرتبه بعد از هر نماز بگوییم. 33 مرتبه بعد از هر نماز بگوییم. اینم در واقع یکی از مکفرات هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که هر کسی که بعد از هر نمازی، در روایت اومده دوباره کل صلات، یعنی بلا فاصله بعد از هر نمازی 33 مرتبه بگوید سبحان الله، 33 مرتبه بگوید الحمدلله، 33 مرتبه بگوید الله اکبر، که مجموع اینها میشوند 99 مرتبه، و مرتبه آخر بگوید لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر. جز اذکار مسنونه هست بعد از هر نمازی که رسول الله صلی الله علیه وسلم هم اینو میخوندند که مجموع میشوند 100 تا. مجموع میشوند 100 تا شمرده میشوند. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند غفر له خطاياه و ان كانت مثل زبد البحر، گناهانش معاف خواهند شد ولو این که گناهانش به اندازه کف دریا هم باشند، یعنی هر چند زیاد باشند با این ابزار الله متعال گناهان رو معاف خواهد کرد. و این روایت هم صحیح است، در صحیح مسلم اومده. یا مثلا شهادت در راه الله متعال که از مکفرات است که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که الله متعال تمامی گناهان شهید را معاف میکند الا الدین، که این دین و وام که حق انسان هست، و این روایت هم در صحیح مسلم هست. یا در روایت دیگر
از رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل شده که زیاد رفتن به مسجد، یعنی اهل مسجد بودن، اهل طاعت بودن، اینم یکی از مکفرات ذنوب هست، یکی از مواردی هست که الله متعال گناهان رو به آن معاف میکند. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند الا ادلکم علی ما یمحو الله به الخطایا و یرفع به الدرجات. میخواید شما رو خبر بدم از موردی که الله متعال با آن گناهان شما را میبخشد، معاف میکند و درجات شما را بلند میکند. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم نشسته بودند و عرض کردند بله یا رسول الله، به ما خبر بده، این مورد رو به ما آموزش بده. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند اسباغ الوضوء علی المکاره، که در هنگام سختی وضو گرفتن. به طور مثال برایتون زحمت هست، شما فعلا وضو دارید اما وقت نماز رسیده، برید زحمت برای شما برید وضو بگیرید، این وضو گرفتن ارزش داره. یا آب مثلا سرد هست و نمیخواد که وضو بگیرید، وضو گرفتن سخت یک مقدار، این اسباغ الوضوء علی المکاره هست. یا مثلا در هنگام سردی مردم عادت هستن خیلی عجله وضو میگیرند و چه بسا که عضوی هم کاملا شسته نشود، خوش بشود. در این زمینه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اسباغ الوضوء علی المکاره و کثرت الخطا الی المساجد، زیاد رفتن به طرف مساجد، یعنی زیاد گام برداشتن به طرف مساجد. در مقابل هر قدمی که انسان به مسجد برمی‌دارد یا باز می‌گردد، اینها اعمال ثواب برای انسان در واقع نوشته می‌شود. و جالب هست که یکی از قبایل مشهور مدینه منوره، بنی سلمه، می‌خواستند که نقل مکان بکنند بیان نزدیک مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم که به خاطر اینکه به نماز برسند. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که دیارکم تکتب آثارکم، بر همون منطقه و محله خودتون بنشینید که قدم‌های شما نوشته میشه. هر چند که خونه شما از مسجد دورتر هست قدم بیشتر میزنید و هر چند که بیشتر قدم بزنید در واقع شما گناهانتون بیشتر معاف میشه و ثواب بیشتری برای شما نوشته میشه. و همچنین در مورد رمضان، در مورد قیام لیلة القدر، من صام رمضان و قامه ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. یا همچنین 5 وقت نماز خوندن، در یک روایت دیگری هست مانند 5 مرتبه در روز غسل کردن یا آبتنی کردن هست که تمام گناهان رو در واقع از بین میبرند. یا در روایت دیگر در صحیح بخاری و صحیح مسلم از رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل شده که ایشان فرمودند من قال سبحان الله و بحمده فی یوم 100 مره، من قال سبحان الله و بحمده فی یوم 100 مره، هر کسی که در هر روز 100 مرتبه بگه سبحان الله و بحمده، سبحان الله و بحمده، 2 کلمه بیشتر نیست، سبحان الله و بحمده، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند حطت خطایاه و ان کانت مثل زبد البحر، الله متعال گناهانش را معاف میکند گرچه به اندازه کف دریا هم باشند. یکی از مواردی که در این زمینه بسیار مهم هست این است که انسان مسلمان بعد از هر گناهی این گناه را نگذارد که کهنه می شود. به محض این که گناهی از انسان سر زد، بعد از گناه با انسان کار خیری رو انجام بدهد. ان الحسنات یذهبن السیئات، زیرا که حسنات و کارهای نیک در واقع گناهان را از بین میبرند. و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اتبع السیئه الحسنه تمحوها، بعد از هر سیئه و گناه و معصیتی که از شما سر میزند یک کار خیری رو انجام بدهید که سبب میشود که سیئه و گناه شما کاملا از بین برود. و موارد بسیار زیادی هستند، ها مورد در شریعت اسلامی وجود دارد که سبب می شوند که گناهان انسان مسلمان قبل از مرگ در واقع پاک بشود. ما امیدوار هستیم که تمام مسلمانان که ناخواسته گناهی از اونها سر میزند و یا این که عمدن در واقع گناهی را انجام دادند، یکی از این موارد را که اولیش توبه هست و بعد از آن اعمال صالح، به صورت کلی تمام اعمال صالح و خصوصا این مواردی که من عرض کردم از رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت هست، با همین نیت، به نیت ثواب و به نیت پاک شدن گناهانمون این کارها رو انجام بدیم. امیدوار هستم که الله متعال تمامی مسلمانان را گناهانشان را کاملا ببخشد و همه را مورد مغفرت خود قرار بدهد و از عذاب جهنم ان شاء الله تمام مسلمانان را الله متعال نجات بده. آمین. جزاکم الله خیر و ان شاء الله ما هم توفیق عمل نصیب بکنیم. بینندگان بعدی که 2 سال مطرح شده در مورد این است که ببخشید اگر کسی سکه طلا را به قیمت بیشتر از بازار به کسی بفروشد مشروط به آن که پولش را 1 ماه بعد بگیرد، حکمش چیست؟
در مورد معامله قسطی من قبلا این مطلب را توضیح دادم خدمت بینندگان عزیز که با شرایطی که این شرایط رو من قبلا عرض کردم که معامله مشخص باشد که این معامله نقدی هست یا اینکه معامله قسطی و نسی هست، این باید مشخص باشه و قیمت کاملا مشخص باشه که قیمت این کالا یک ماهه اینقدر هست، 2 ماهه، 1 ساله اینقدر هست، کاملا مشخص شده باشه و بگونه‌ای باشه که با در واقع عدم پرداخت قسط قیمت کالا دوباره بالاتر نرود و این قیمت کاملا یک قیمت ثابت و مشخصی باشه. این بیع تقسیط و بیع و معامله اقساطی از نظر شرعی و بنابر فتوای بسیاری از فقهای معاصر هیچ گونه اشکال شرعی ندارند. اما در مورد طلا و در مورد نقره و در مورد پول نقد و وجه نقد در این زمینه شرایط خاصی وجود داره و احکام قطعی و 100% از رسول الله صلی الله علیه و سلم در این زمینه به ما رسیده. روایات متعددی هست متفق علیه هستند در بخاری، در مسلم و در کتاب‌های دیگر به صورت صراحت و صحیح و صریح هست که در مورد معامله کردن، معامله صرف یعنی معامله پول با پول و همچنین معامله طلا و نقره با هم دیگر یا طلا با طلا و نقره با نقره یک سری شرایطی کاملا وجود داره که این شرایط رو باید مراعات بکنم. در معامله پول با پول، در معامله پول وجه نقد با وجه نقد و در معامله طلا با طلا، این 2 مورد، و در معامله نقره با نقره یا اینکه برعکسش باشه، طلا با نقره، نقره با در واقع طلا باشه. تمام این موارد در واقع معامله صرف گفته می شود، یعنی یک وجه نقد را یا در واقع نقدین را که طلا و نقره شمرده می شدن اینها رو در مقابل یکدیگر معامله می کنند. اینها یک شرایط خاصی رو دارن. در صورتی که طلا در مقابل طلا باشد، طلا در مقابل طلا باشد، یا نقره در مقابل نقره باشد، یا این که پول نقد در مقابل پول باشه. فرض کن که تومان ایرانی در مقابل تومان ایرانی، وقتی که تفاوت باشه پول یک کشور با کشور دیگر یک حکم دیگری داره. پول یک کشور با خود همان کشور وقتی که این معامله رو انجام میدن، پول با پول باشه منتها وجه نقد یک کشور باشه. در این زمینه در واقع 2 شرط وجود داره، 2 شرط وجود دارن که هم اینها از نظر سقفشون و سطح این پول و ارزش این طلا و نقره باید یکی باشند. طلایی که در مقابل طلا فروخته می شوند باید مساوی باشند، یعنی از نظر گرم کاملا باید مساوی باشند، عیارشون یکی باشه، تمام چیزشون، ولو اینکه عیارشون هم متفاوت باشه، ولو اینکه عیارشون هم متفاوت باشه، یک حکم جداگانه هست که اون چیز ناخالصیش تا چه اندازه هست. اما اصل طلایی که وجود داره در مقابل این حکمش هم به همون صورت هست، یعنی این که با هم مساوی باشند از نظر وزن و از نظر گرم. این یک حکم هست. حکم دوم این است که باید نقدن معامله بشن، دست به دست معامله بشن در همون مجلس. یعنی این که در صورت معامله طلا با طلا جایز نیست که شما 10 گرم طلا رو در مقابل 12 گرم طلا چیکار بکنید؟ معامله بکنید، ولو این که طلای شما طلای کهنه‌ای باشه، طلای شما طلای کهنه‌ای باشه یا در واقع یا ارزشش بیشتر باشه یا کمتر باشه، در این زمین ما کاری رو نداریم، ارزش پولیش. اما وزنش وقتی که یکی باشه حتما باید وزنشون یکی باشه با هم دیگر، ولو این که در واقع کاری که روی این طلا شده متفاوت باشه و هم این که دست به دست باشه، نسیتاً جایز نیست. در این صورت نه تفاضل جایز هست و نه نسیتاً جایز هست. یعنی نمی شود که طلا رو در مقابل طلا با تفاوت وزن فروخت و همچنین نسیتاً نمی شود این طلا رو در واقع فروخت. در این زمینه عرض کردم که روایات متعددی وجود داره، من جمله روایت حضرت عمر رضی الله تعالی عنه از در صحیح بخاری که میگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند الذهب بالذهب ربا، معامله طلا با طلا ربا هست. الذهب بالذهب ربا، معامله طلا با طلا ربا هست، الا ها و ها، مگر این که دست به دست باشه.
مگر اینکه دست به دست باشه. اگر دست به دست بود ربا نیست، اگر دست به دست نبود در واقع معامله ربوی شمرده می شود. و همچنین در روایت دیگر چندین روایت هست از حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه که مثلا ایشون فرمودند از قول رسول الله صلی الله علیه وسلم که الذهب بالذهب مثلا بمثل والورق بالورق مثلا بمثل. معامله طلا با طلا باید مثل به مثل باشه، یعنی از نظر وزن با هم دیگر کاملا مساوی باشند، کم و زیاد نباشند. و همچنین معامله نقره. یا در روایت دیگر که در همین زمینه هست رسول الله صلی الله علیه وسلم اینو به صورت مفصل توضیح دادند. باز هم روایت حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه است که هم در صحیح بخاری اومده و هم در صحیح مسلم که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند لا تبیعوا الذهب بالذهب الا مثلا بمثل، که طلا را با طلا معامله نکنید مگر به صورت مساوی. طلا را با طلا معامله نکنید مگر به صورت مساوی. که و همچنین در ادامه این روایت می‌فرمایند ولا تبیع الورق بالورق الا مثلا بمثل، نقره را با نقره معامله نکنید مگر اینکه با هم دیگر به صورت کامل باشند. و در ادامه و در آخر این روایت اومده ولا تبیع منها غائبا بناجز ولا تبیع منها غایبا بناجز، یعنی یک چیزی را که غایب هست به ناجز یعنی نقدی نفروشید. یعنی معامله نسیه در این زمینه در طلا و نقره جایز نیست و این کار را شما انجام ندهید. و در روایت دیگر باز هم متفق علیه هست در صحیح بخاری و صحیح مسلم از حضرت براء ابن عازم و حضرت زید ابن ارقم رضی الله تعالی عنهما روایت شده که میگویند نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن بیع الذهب بالورق دینا، عن بیع الذهب بالورق دینا، که رسول الله صلی الله علیه و سلم از معامله طلا به نقره به صورت قرضی نهی فرمودند. طلا به نقره. بحث اول در مورد طلا با طلا بود که عرض کردم، اما که یک جنس میشوند. اما حتی معامله طلا با نقره به صورت قسطی و یا به صورت در واقع نسیتن و به تعبیر عربی معجلا این در واقع جایز نیست. پس بنابراین دو شرط اساسی در اینجا وجود داره در معامله صرف با صرف. یکی تساوی، هر دو پولی که شما با هم معامله میکنید در صورتی که از یک جنس باشه، یعنی پول یک کشور باشه، یا اینکه طلا با طلا نقره با نقره، هم باید مساوی باشند، تساوی باید داشته باشند. و مورد دیگر تقابض هم شرط هست، یعنی اینکه در مجلس شما بدهید، پول رو بدهید، یا این موردی که شما دارید، طلایی که شما دارید بدهید و طلای مقابل را دریافت بکنید، هم به صورت مساوی باشند و هم به صورت نقدی باشند. منتها در مورد حدیثی که قبلا عرض کردم که حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمودند که الذهب بالذهب الربا الا ها و ها، معامله طلا با طلا ربا هست مگر اینکه دست به دست باشه. و شاید از نظر ظاهری این ربایی نباشه، از نظر ظاهری در صورتی که دست به دست نباشه ربایی صورت نگیره، ولی اینکه به صورت مساوی باشه، ولی اینکه به صورت مساوی باشه. مثلا که 100 گرم طلا رو شما نمیتونید که از من تحویل بگیرید که بعد از یک ماه 100 گرم طلا به من بدید، نه اینکه اضافه بدید، همون مقدار طلا رو، همون 100 گرم رو الان بگیرید به عنوانی که معامله صورت گرفته، اما 100 گرم طلا رو شما بعد از یک ماه در واقع بیارید به من تحویل بدید. پس بنابراین هم تساوی لازم هست و هم تقابض، هم باید مساوات باشه. این دوتا نقد و این دوتا یعنی ثمن و مبی باید مساوی هم دیگر باشند و همین که اونها در واقع قرضی صورت بگیره. این یک نکته. مطلب بعدی که ربا هست، ربا بر دو قسمه. ربا بر دو قسمه. یک ربایی داریم به نام ربای نسیه، در کتاب‌های فقهی وقتی که تقسیم میکنن ربای نسیه گفته میشد که این معمولا بیشتر رواج داره. ربای نسیه معنیش به این مثال که مثلا من به شما 1000 تومان میدهم، امروز میگم که بعد از 6 ماه من این پول از شما میگیرم، منتها 1100 تومان از شما میگیرم. خود پول هست. یا خود پول باشه فرق نمیکنه، یا خود مثلا طلا باشه. من به شما 100 گرم طلا میدم، بعد از یک سال یا بعد از مثلا 6 ماه 110 گرم از شما میگیرم. یا نقره هست، 100 گرم نقره میدهم در مقابل 110 گرم نقره بعد از اینکه یک ماه باشه. این در واقع میگن که ربای نسیه هست. ربای نسیه یعنی به خاطر این که به صورت قسطی شما به من برمیگردونید یا بعد از یک مدتی به من برمیگردونید، من یک چیزی رو اضافه کردم.
اون مبلغی رو که من به شما دادم بیشتر از اون از شما طلب میکنم، که این همون در واقع عین ربا هست که الله متعال میفرماد یمحق الله الربا و یربی الصدقات. الله متعال ربا رو در واقع از بین میبرد، نابود میکند و صدقات و زکات رو الله متعال پرورش میدهد. و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند درهم یاکله الرجل درهم الربا یاکله الرجل و هو یعلم اشد عند الله من 36 زنیه. یک درهم ربایی که انسان دانسته بخورد نزد الله متعال این در واقع از 36 زنا گناهش بیشتر هست. این ربای نسیه هست. یعنی شما طلایی رو میدهید، نقره‌ای رو میدهید یا پول نقدی رو میدهید، بله، که بعد از یک ماه، بعد از 6 ماه، بعد از یک سال بیشتر از اون مبلغی رو که شما دادید اون در واقع چیکار کردید؟ دوباره پس میگیرید. این ربای نسیه هست. و دیگری ربای فضل هست. دیگری ربای فضل هست. ربای فضل در واقع این مورد همین موردی هست که در حدیث اومده که حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نقل کردند از رسول الله صلی الله علیه و سلم که الذهب بالذهب ربا الا ها و ها. معامله طلا با طلا ربا هست مگر اینکه دست به دست باشه. مگر اینکه دست به دست باشه. اگر دست به دست باشه ربا نیست. و اگر به صورت قسطی بود یا به صورت به اصطلاح نسیتن بود این در واقع جزء ربا شمرده میشه. پس بنابراین معامله طلا با طلا دو شرط اساسی داره. هم باید تساوی وجود داشته باشه در میان دو نقدی که با هم دیگر عوض میشوند و همین که تقابض باشه. در اون جلسه اونو باید قبض بکنن. این گونه که من امروز به شما پول میدم بعد از یک ماه به من طلا بدید، یا اینکه طلا رو من امروز میبرم بعد از یک ماه به شما پول بدهم، چنین معامله از دیدگاه جمهور علمای اهل سنت و جماعت و فقهای معاصرین چنین معامله در واقع جایز نیست. بنابر روایات صحیح و صریح و حتی امکان داره که در حد تواتر معنوی هم برسند. پس بنابراین چنین معامله ناجایزی هست. منتها یک نکته دیگر رو من عرض بکنم که احیانا مثلا بعضی از خانم ها میخواند که برن طلایشون رو عوض بکنن. طلای کهنه هست اینو میبرند عوض میکنن. دو صورت در اینجا این متصور هست که وقتی که معامله میکنم طلایی رو که شما دارید فرض کنیم که یک گردنبند باشه یا یک گوشواره باشه، وقتی که اینو میدهن مثلا به یک فرد دیگر، به صاحب مغازه، به طلا فروشی، اون این طلا رو برمیداره وزن میکنن میگه این مثلا این قیمتش هست و در مقابل شما یک طلای دیگر میگیرید. طلا رو تحویل دادید و در مقابل یک طلای دیگری رو تحویل گرفتید، چه بسا از نظر قیمت بالاتر باشه یا پایینتر باشه که ما به تفاوتش رو در واقع پرداخت میکنیم. این معامله ناجایزی هست. این معامله ناجایزی هست. یعنی شما طلا رو دادید در مقابل طلا، اما تا با هم دیگر مساوی نیستن. بیشتر دادید اما طلای نوعی که میگیرید از نظر وزنش کمتر است، چون چیزی جایز نیست. خب راه حل شرعی چی هست؟ راه حل شرعی این است که این طلا رو شما اول به اون طلا فروشی بفروشید. این گردنبند رو یا هر موردی که هست این رو کاملا بفروشید و پولش رو قبض بکنید. این پول از صاحب مغازه بگیرید، تحویل خودتون بگیرید. بعد از آن طلایی رو می‌خواستید با این پول بخرید و اگر پولتون کم بود از جیب خودتون دوباره بر این پول بگذارید و این معامله رو انجام بدید. این صورتش جایز هست، اما صورت قبلیش حرام و ناجایز. این حتی پول نزد صاحب مغازه گذاشته شده ولی میفهمه مال صاحب طلاست، ولی بازم باید دریافت بکنه. بله، اصلش همون تقابض هست، یدن بیدن باشه، یعنی این که ها و ها، یعنی تحویل بده و تحویل بگیر. جزاکم الله خیر. و بیننده بعدی نیز در همین زمینه در مورد معامله و سکه های طلا سوالشونه، گفتن که اگه شخصی از طریق تلفن 100 سکه طلا رو از شخصی میخرد و بدون اینکه آن را دریافت کند آن را به شخص اول از طریق تلفن میفروشد، آیا این کار جایز است؟ اما از اتاق فرمانم خواهش میکنم که در حین اینکه جناب مولانا جواب میدن شماره تماس بینندگان را نیز زیرنویس بکنن تا بینندگان بتونن تماس بگیرن. بفرمایید. این سوال دو تا اشکال داره. یکی این که تلفنی مثلا طلا را خریده و تلفنی دوباره اون رو میفروشد، یعنی این که در این زمینه قبضی صورت نگرفته. بله. طلایی رو که این آقا با تلفن خریده اینو در واقع قبضش نکرده. این طلا در نزد صاحبش هست، همون فروشنده‌ای که در واقع شما طلا رو از اون گرفتی، با یک تلفن طلا رو در واقع خریدید و هنوز قبضش نکردید، پیش خود همون طلا فروشی هست یا هر کسی که شما طلا رو خریدین و بعد دوباره اون را میفروشید. این از نظر شرعی گذشته از این که طلا هست، گذشته از این که طلا هست. حتی در موارد دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم نهی کردند از این که یک چیزی را قبل از اینکه قبض بکنید آن را بفروشید.
تا زمانی که یک چیزی رو قبض نکردید در اختیار شما نیست و اون رو دریافت نکردید اجازه فروش آن رو دوباره ندارید، مگر اینکه به صورت اون فرد مثلا وکیل شما باشه، از جانب شما یعنی وکالت داده باشید اون رو، که در این صورت هیچ گونه اشکال شرعی رو نداره. این نقطه اول هست. نقطه دوم این که این به همون صاحب قبلیش، به همون فروشنده دوباره اون رو در واقع فروخته، طلا رو از همون نفری که خریده مثلا دوباره به همون فرد میفروشد به قیمت ارزانتر یا به قیمت گرانتر. این در واقع یک مورد دیگر هست. این باز هم حرام هست، باز هم حرام است. قطع نظر از این که طلا هست و شرایط خاص خودش رو دارد، حتی در موارد دیگر هم حرام هست. یک چیزی رو شما از یک کسی میگیرید بدون این که پولش رو پرداخت بکنید، بدون این که قبضی صورت بگیره، دوباره همون جنس رو به یک فرد، به خود همون فرد میفروشید به قیمت کمتر. این در واقع بیعتین فی بیع میشد، یعنی دو معامله در یک معامله، که در این زمینه هم رسول الله صلی الله علیه و سلم از این معامله نهی کردند. پس بنابراین چنین معامله از نظر شرعی هم جایز نیست و این موارد رو کاملا باید مراعات بکنید. جزاکم الله خیر. و تماس بینندگان عزیز نیز وصل است. فقط از بینندگان خواهش میکنم کسانی که تماسشون وصل میشه لطفاً از طریق تلفن صدای ما رو بشنون، منتظر نباشن که صداشون از تلویزیون پخش بشه. اولین بیننده رو میگیریم. سلام علیکم، لطفاً خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید سوال شرعیتون رو مطرح کنید. سلام. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. ببخشید 3 تا سوال از حضور محترمتون داشتم. چند هفته شما تماس بگیرم، تماسم برقرار نمیشه. بفرمایید، در خدمت شما هستم. سوال اولم اینه که مثلا خونه چیزی رو لباسمون میرسه، مثلا اندازه چقدر باشه که با اون لباس بتونیم نماز بخونیم یا نه؟ بله. بعد سوال بعدی هم اینه که اگه قند خونمون رو بخوایم بگیریم یا که آمپول میزنیم، خونی که در میاد هنوز جاری نشده، از همونجا بخوایم پاتشوانی وضومون باطل میشه یا نه؟ بله. بعد سوال آخری من اینه که بنده این بچه به دنیا آورده، بعد وقتی که نمیخواد نماز بخونه بچه‌ش رو لباسش دیش میکنه اینا، بعد میگن چون بچه شیر میخوره چیزه دیشش ببخشید میپرسم میگه نجس نیستش، میتونه با همون لباسی که یعنی بچه پسره یا دختره؟ بچه پسره یا دختره؟ دختره. دختره. بله. دیگه تموم شد، دستون درد نکنه، سلامت باشین، خداحافظ. تشکر میکنم از شما، انشالله پاسخ خود دریافت خواهیم کرد. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفاً بفرمایید و خودتون رو معرفی کنید. اگر سوال شرعی دارین بفرمایید. خسته نباشین. خوبی آقا؟ سلامت باشین، بفرمایید. خسته نباشین. اما یه سوالی داشتم خدمت شما. در خدمت شما هستم. ما تو بنگاه ماشین کار میکنیم، ماشینی که مثلا 12 میلیون پولشه، مثلا پول نقد میخوای بفروشی، اون وقت شرایطی میخوای بفروشی 2 ماهه 3 ماهه پول مثلا 14-15 میلیون تومان مثلا پول این ماشین فروش میره، این بله. چطوریه نه از نظر شرعی؟ بله. سوال دیگه هم دارین؟ جانم. تشکر میکنم، انشالله پاسخ رو دریافت میکنین. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. طاهر از تاجیکستان. سوال از تاجیکستان. پیامبر الله محمد صلی الله علیه و سلم وقتی که شب معراج میرن با جسمانی رفتگن یا که در عالم خواب؟ و دوم سوال این است که پیامبر الله را در شب معراج دیدن یا به چشم عقل یا اینکه نه؟ سوال دیگه هم دارین؟ تشکر میکنیم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. سلامت باشین، بفرمایید. ممنونم. از به جناب شیخ و خسته نباشیشون میگم، خیلی ممنون، تشکر که تا جوابای ما رو میدن. میخواستم بپرسم که من میخوام از قرآن کریم دعایی که در اونجا اومده رو بردارم بنویسم و اینا رو به جمع‌آوری بکنم و بتونم پخش بکنم. آیا این یعنی اشکالی نداره؟ و اونها رو چیکار کنین؟
دعایی در قرآن کریم آمده اینها رو بنویسم که یادداشتشون بکنم که بتونم پخششون بکنم، که بزن داشته باشم پیش خودم و اقوام دوستان دور خودم پخششون بکنم. بعد میخواستم اگه به این دعاها یکم پس و پیش اضافه کنم مشکلی نیست که در قرآن کریم اومده؟ اگر دعا این اضافه از خودتون باشه دیگه. آره مثلا یه جاهای ما ربنا یا اغفر لنا یا چیزای کلمات دیگه از کلام خدا اضافه بکنی برای کامل شدنش. بله سوالتون واضحه، انشالله پاسخ رو دریافت میکنین. ممنونم، تشکر. سلامت باشین. تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید. در خدمت شما هستیم. سوال داشتم استاد، نماز تراویح رو بعضی ما 8 رکعت میکنم، اون در بیشتر یگان بله. یا که جایزه است 8 رکعت خوندن. بله. سوال دیدم یک برادرم که مربوط است، کلا از پولش همش از کفر میومد و تمام اون رو خوردن جایز است جایز نیست؟ بله. سوال دیگرم استاد، نماز قضایی را استاد عرض کردن شنیدین چند بار که جایز کسی که مثلا 4 سال نماز خونده است، نماز قضایی رو به چه صورت خوان؟ قضاییش دیگر لازم نیست توبه کنه، در از علما پرسیدن مگر خواندنش واجب است؟ بله. در کتاب‌های فقهی اومده است واجب است خواندن همین نماز. بله انشالله پاسخ دریافت میکنین. سوالتون واضح بیننده عزیز. تشکر میکنیم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و سوال شرعیتون رو بفرمایید. سلام علیکم، شبتون بخیر. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. ببخشید من از کردستان زنگ میزنم، میخواستم بدونم که ما حدوداً 10 الی 15 نفر خواهر دینی هستیم. بله. که همگی در مسجد پیش یک برادر عالم و آگاه به علوم دینی و قرآن که امام جماعت همون مسجد را بر عهده دارند علوم قرآنی را یاد میگیریم. خواستم بدونم آیا در حالی که در منطقه ما خواهری که عالم و آگاه به علوم قرآنی باشد وجود ندارد، برای یادگیری پیش این برادر برویم بله. آیا جایزه یا نه؟ که هدف این برادرم هم تربیت خواهران آگاه برای آموزش علوم قرآنی به بقیه خواهران و دختران است. بله. میخواستم بدونم جایزه یا نه. سوالتون واضح، انشالله پاسخ خود دریافت خواهیم کرد. تشکر میکنم. خیلی ممنون، خداحافظ. سلامت باشین. تشکر میکنم. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. الو. بفرمایید، در خدمت شما هستیم. الو، سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. خسته باشی بعد. سلامت باشین. در خدمت شما هستیم. باشی بعد ما یه منطقه هستیم. بله. تقریبا کارم یه شهر دیگه ایه. بله. 60 کیلومتر فاصله داریم مثلا با اون شهر. الان گفتم کار منم یه جوری فصلیه. مثلا یه مدت اونجام یه مدت شهر خودمم. الان گفتم چجوری نمازم قصر جمع، آیا بیام شهر خودم جایی که در اصل اونجایی هستم میشه نماز قصر جمع کرد یا نه؟ بله سوالتون واضحه. سوال دیگه هم دارین؟ نه همین، خیلی ممنون. در جایی که محل کار شما هست میخواهید که قصر جمع بخونید یا در زادگاهتون شهر اصلیتون؟ زادگاه هم کارم یه جوریه، من مثلا فصلیه. بله. خونم الان زادگاه هم هست، اونجا هم دارم. 60 کیلومتر فاصله دارم. ولی یه مدتی میام تو شهر خودم. بله. که در شهر خودشون نماز قصر جمع بخونن یا نه؟ سوالتون واضحه، انشالله پاسخ دریافت خواهیم کرد. تشکر میکنم از شما. خیلی ممنونم. جزاکم الله. سلامت باشین. حیاکم الله. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و سوال شرعیتون رو بفرمایید. سلام علیکم استاد. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. باش مولانا صاحب بهتان سلام عرض میکنم. و علیکم السلام و رحمت الله. من اسمم محمد عاشق است، افغانی هستم، از ایران زنگ میزنم. بله. من بچه‌م بزرگه. بله. من اندازه سال سن داشت.
20 سال 22 سال سنشه با بچه تو ایران با بچه تشیع تو مغازه کار میکنه. اونا مثلا از باش میگن زندگی نامزا زندگی چند جای زن برای گیرشو میام میترسم که با گناه نره. بله. ولی اینها در فکر پولش میده ایرانی ها. بله. ولی اهل خلاق نلاق نیست ولی برای آینده من چیزی میکنم. بله. آیا این یک گناه انجام بده من مادرش من در جرمش اشتراک دارم یا ندارم؟ تقاضا میکنم. ممنون شب. تشکر میکنم از شما. انشاءالله بعد از میان برنامه پاسخ رو دریافت میکنین. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. ظاهرا تماسشون قطع شد. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. صدای شما داره پخش میشه ولی منتظر هستین که از تلویزیون صدا پخش بشه متاسفانه. الو. سلام علیکم، بفرمایید. خسته نباشید. سلامت باشین. لطفا خودتون رو معرفی کنید و سوال شرعیتون رو مطرح کنید. من مجید هستم از بوشهر. آقا مجید از بوشهر، بفرمایید. بله. آقا یه سوال داشتم، می‌خواستم ببینم ما یه خدمت شما عرض کنیم داشتیم میتی رو غسل می‌دادیم، بعد سر همون فاتحه اون میت می‌خواستم همون گوسفند رو سر ببریم ولی گوسفند اومد از آب این غسل خورد، همون غسلی که میت می‌دادیم آب اون غسل خورد. میخواستم ببینم اگه این سرش رو ببریم جایز هست یا نیست، حرام هم حلاله؟ بله. سوال دیگه هم داریم؟ همین سوال دیگه ندارم. بله، تشکر میکنم. شما سلامت باش. انشالله بعد میان برنامه پاسخ رو دریافت میکنین. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. سلام علیکم. استاد بزرگ با مولانا عبدالقدس خیلی ممنون از برنامه خودتون. سلامت باشید. یه سوال داشتم. من بچه افغانستان تو ایران اینجا نگاهان تو اتاق هم عکس گاو ماماش کنه فقط پشت سر چند قطعش مونده. ما توی اتاق که نماز میخونم یعنی جایی هست یا نیست؟ بخشین سوال واضح نبود، اگر میشه شمارده‌تر صحبت کنید. من توی جای نگاهانم توی گاوداری هم. بله. این چند تا عکس توی اتاق داشت ماماش کنه فقط چند تا مونده پشت سرم. این صاحب کارم نمیذاره بکنم. این توی اتاق که من نماز میخونم این نماز میشه نمیشه؟ شما سوال میکنم؟ باشه انشالله پاسخ دریافت میکنیم. یه سوال دیگه باشه باید زحمت نیست. بله بفرمایید. نماز عشاء که ما خوندم، نماز فطر که خوندم، آخر دو رکعت نماز شکرنامه میخونم. مولانا گفتن نه بعد قبل از فطر شما نماز شکرنامه سنت بعد بخونم. من عادت اینه که همش که نماز عشاء خوندم بعد از نماز فطر دو رکعت شکرنامه خدا میخونم. اگر اینو برام فاتحه خیلی ممنون میشم. ان شاء الله پاسخ دریافت میکنیم. خیلی ممنون از برنامه‌تون. ان شاء الله خدا عزیز میده. سلامت باشین. تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. سلام علیکم، شب شما بخیر. سلامت باشین. و علیکم السلام، بفرمایید. جهان هستم از خرم آباد. جهان از خرم آباد، بفرمایید. یه سوال داشتم خدمت. انشالله که سوال شرعی باشه. آره سوال شرعی است. بعد نحوه نماز خوندن این یهود و نصارا توضیح اگر میشه. بله. نحوه نماز خوندن یهود و نصارا. بله. اگر ممکنه توضیحات بده. انشالله بعد میان برنامه پاسخ رو دریافت میکنیم. سوال دیگه هم داریم بیننده عزیز؟ نه ممنونیم، خدا حافظ. سلامت باشین. بیننده بعدی رو بگیریم.
سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید بفرمایید. سلامت باشین. شبکه وصال حق و منتظر سوال شهریتون هستیم. ببخشید من میخواستم یه 2 تا سوال بپرسم. این ما کرج میشینیم، شبکه‌های شما 15 دقیقه زودتر از این شبکه‌های ایران اذان میدن. ما با کدوم اذان نماز شامو بخونیم؟ یعنی در موقع رمضان یا کلا؟ نماز مغرب. مغرب شبکه‌های شما 15 دقیقه زودتر اذان میدن، ولی این شبکه‌ها 15 دقیقه دیرتر از شما اذان میدن. ما با کدوم اذان نماز بخونیم؟ بله ان پاسخ دریافت میکنیم. بعدش هم ببخشید یه سوال دیگه داشتم. 6 کلمه دین رو حتما باید حفظ کنیم یا نه؟ 6 کلمه؟ 6 کلمه دین رو حتما باید حفظ کنیم یا نکنیم؟ بله. خیلی ممنون. سلامت باشین. ان پاسخ رو بعد میان برنامه دریافت میکنید. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، سلامت باشین. بفرمایید. برنامه وصال حق. برنامه وصال حق، پرسش و پاسخ در خدمت شما هستیم. ببخشید من یه سوال داشتم از اینکه ما سربازیم. بله. بعد میگن که شما پشت سر ما نماز بخونین مشکل نداره، اونم این چجوریه؟ بله. بعد یه سوالی دیگه هم داشتم، این بود که یه دختر بچه دارم، بخواستم اسمش رو یسنا بذارم، این جایزه یا نه؟ یسرا؟ یسنا دیگه نه؟ انشالله پاسخ رو بعد میان برنامه دریافت میکنید. تشکر میکنم از شما. دستون در نکن. سلامت باشه. شیخ 20 سوال گرفتیم، بریم دیگه. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. من حسین هستم از روسیه. آقا حسین از روسیه، بفرمایید. ما تجار هستیم، ماشینای بار از هر شهر میزنیم. سوال ما چنین است که آیا به یک برادر بارش از راه دور آمده است از دیگر شهر، او را نادیده آیا ما سودا کنیم جایز است یا نه؟ خریدار یعنی شما فقط باررسان هستین، درسته؟ یک برادر بارش از راه دور آمده است، من نادیده اون را خریداری میکنم، آیا همین جایز است یا نه؟ بله انشاءالله پاسخ دریافت میکنیم. بله. بار را که میفروشیم پول نقد خطی 500 تومان. بله. خریدار دیگر میگم من قرض بده مدت 1 هفته، با اون میدین 700 تومان. بله. به خاطر اون قرض میگیرد، آیا جایز است یا نه؟ یعنی بار را قرض میدین؟ همون مواد ها، خوراکه، هر چی که باشن بارها. بله انشاءالله پاسخ رو دریافت میکنیم. سوال سیوم اگر جد بفرمایید. فقط مختصر که بینندگان دیگه هم پشت خط هستن، دارن تماسشون قطع شد. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. سلام به شما، سلام به مولوی. و علیکم السلام و رحمت الله. ببین موقع نماز که میخونی عشق میریزی، این طلب میشکنه، موضوع میشکنه. بله. سوال دوم هم که کسی که نفرینگ میکنه، مثلا با خداوند حرفای بیجا میزنه، لا لف میزنه، خداوند میکنه، این قرآن اینا بخوام که توضیح بدین مولوی خودتون. بله. همین دیگه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. شبکه وصال حق و برنامه پرسش و پاسخ، منتظر سوال شهریتون هستیم بیننده عزیز.
السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله. سلام عرض میکنم. یک سوال داشتم. بفرمایید. نمازهای چهار اگر در نماز آمدی داخل شدی یک رکعت دریافت کردی بعد دیگر رکعاتش چطور خوانده میشود؟ اول یک بله سوال واضح نیست، صداتون خیلی پایینه. اگه لطف کنید یکمی بلندتر صحبت کنید. نماز 4 رکعته اگر دریافت کردی 4 رکعته فرض شنیده نشنیده؟ بله بعد همون یک رکعت دریافت کردیم خطی همون دور دوام رکعت های دیگر 3 رکعت دیگر چطور خوانده میشود؟ بله اول یک رکعت بعد 2 رکعت یا اول 2 رکعت بعد یک رکعت میره میخواسته بله مشخص بدین دوام فهمو شد؟ یعنی نماز رو 1 رکعت دریافت کردین. خب دیگر رکعت ها رو چطور میخونید؟ رکعت های دیگر رو چجوری بخونین؟ درسته؟ نماز 4 رکعتی دیگه نه؟ نماز 4 رکعتی دیگه نه؟ نماز با جماعت هست، شما فقط 1 رکعت رو با امام رسیدید. خب بعد دوام چطور خوانید؟ 3 رکعت دیگر رو چطوری بخونید؟ بله سوال واضحه، انشالله پاسخ دریافت میکنیم. سلامت باشید، تشکر میکنم. سلامت باشین، تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم. سلام علیکم. لطفاً از طریق تلفن صدای ما رو بشنوید بیننده عزیز و سوال شرعیتون رو مطرح کنید. بفرمایید. رحیمی هستم، از افغانستان مزاحم شدم. گرچه سوال ما مربوط به برنامه شما نمیشه، ولی ولی اینجا 2 میلیون نفر در یک شهر به مشکلاتی برخوردیم که امشب مجبور شدیم چون چیش ما به جمال جناب محترم آقای دیغان افتاد گفتم این سوال به اینا مطرح کنم. مشکل ما اینه که به شهر ما طریقت و توفیبازی به حد اکثر رسیده. ملا اماما بری منبرها روزا جمع میگن فلان اولیا، اشاره به قبرهای میکنن که به اطراف ما هست، میگن روی آب را میره و پاها خود انگشتان پا خود میگرفته و سر کوها را میرفته. و اخیرا یکی از عالما همین چند لحظه پیش به من گفت آخرین کلامی که طاعات منکران طریقت قبول نیست، 100 بار اگر به چشمه زمزم وضو کنن. من خواستم همین صادقانه آقای دیغان که ما خیلی مخلص از این هستیم به همه مردم، البته سوال شخصی من نیست، سوال 4 میلیون جمعیت هراته، همین موضوع طریقت تا چی اندازه عقیده کردن به اینا و ما یک طوری تشکیل بدن که ما سرخلاص شویم. تشکر از برنامه خوب شما. سلامت باشین. من هم تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، لطفا خودتون رو معرفی کنید و بفرمایید. البته سوال شرعی بفرمایید. بیننده عزیز از طریق تلفن صدای ما رو بشنوین. ظاهرا تماسشون قطع شد. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. وقت شما خوش. و علیکم السلام و رحمت الله. سلامت باشین، بفرمایید. ببخشید 4 سوال داشتم. در خدمت شما هستیم. سوال اول ما این اگر نمازگزار در نماز 4 رکعته اول فراموش کرد که بنشینه بله شد و باز پس نشست، آیا نماز صحیح است یا نه؟ در رکعت دوم دیگه نه؟ در نشستن دومی، نشستن اولی در رکعت اول فراموش کرد که در تحیات بنشینه. بله. استاد شد دوباره باز نشست. بله. و یک سوال اینه که در کتاب مرقات شرح مشکات شریف یک حدیث هست از مولا علی قاری فکر کنم هست که میگه کره زمین در روی شاخ گل و گل در روی ماهی و ماهی در دریا است. این حدیث ها ما گفتن صحیح اگر نیست. این از کتاب چیه؟ از کدوم کتابه؟ کتاب مرقات شرح مشکات شریف. مرقات بله. بر روی شاخ بز و بر روی شاخ گل. بله. گل و گل بر روی ماهی و ماهی در دریا است. بله. سوال بعدیتون؟
سوال بعدی اینه که ذکر کردن با تسبیح سنت یا بدعت و آیا خود تسبیح اصلا در شریعت یعنی جواز داره یا خیر؟ بله. یک سوال بعدی ما تا آخرین سوال یک گوشت مرغ که به شهر ما صادر میشه ما نمیدونیم که به چی شکل ذبح شده و به چی شکل حلال شده بالاخره گوشت به ما توزیع میشه آیا خوردن جواز داره یا خیر؟ یعنی از چه کشوری صادر میشه؟ از کشور مسلمان یا غیر مسلمان؟ حالا فرض مثال یا از ایران یا به اسم ترکیه یا امریکا ما دقیقی نمیدونیم که از کدوم کشور هست. ان شاء الله پاسخ دریافت میکنین. تشکر از شما. سلامت باشین. ما تشکر میکنیم. جناب مولانا 30 سوال گرفتیم کافیه؟ کافی ان شاء الله. و از کسانی هم که پشت خط هستن معذرت میخوایم. بینندگان عزیز در اینجا با هم یک میان برنامه میبینیم دوباره باز خواهیم گشت در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. ما شان أم المؤمنين وشاني هدي المحب لها وضل الشاني إني أقول مبينا عن فضلها ومترجما عن قولها بلساني ما شان أم المؤمنين وشاني هدي المحب لها وضل الشاني إني أقول مبينا عن فضلها ومترجما عن قولها بلساني يا مبغضي لا تأتي قبر محمد فالبيت بيتي والمكان مكاني إني خصصت على نساء محمد بصفات بر تحتهن معاني وسبقتهن إلى الفضائل كلها فالسبق سبقي والعنان عناني مرض النبي ومات بين ترائبي فاليوم يومي والزمان زماني زوجي رسول الله لم أر غيره الله زوجني به وحباني وأتاه جبريل الأمين بصورتي فأحبني المختار حين رآني أنا بكره العذراء عندي سره وضجيعه في منزلي قمراني وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن والله خافرني وعظم حرمتي وعلى لسان نبيه براني والله في القرآن قد لعن الذي بعد البراءة بالقبيح رماني ويل لعبد خان آل محمد بعداوة الأزواج والأختان طوبى لمن والى جماعة صحبه ويكون من أحبابه الحسنان
جمع الإله المسلمين على أبي واستبدلوا من خوفهم بأماني. وإذا أراد الله نصرة عبده من ذا يطيق له على خذلاني. من حبني فليجتنب من سبني إن كان صان محبتي ورعاني. وإذا محبي قد ألظ بمبغضي فكلاهما في البغض مستويان. صل أمهات المؤمنين ولا تحد عنا فتسلب حلة الإيمان. إني لصادقة المقال كريمة إي والذي ذلت له الثقلان. خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان. خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان. خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان. محفوفة بالروح والريحان. محفوفة بالروح والريحان. بعقيدة صدق في صدري لبيك أتيتك في لهف لسؤالك يا أهل الذكر. لسؤالك يا أهل الذكر. لسؤالي جئت لكي أدري. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. وأزواجه أمهاتهم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. پیامبر نسبت به مؤمنان از خودشان سزاوارتر است و همسرانش مادران مؤمنانند.
عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت بینندگان عزیز. جناب مولانا اولین بیننده در خواهری بودن که در مورد چندین سوال داشتن. اولین سوالشون در مورد خون حیض بود که به لباس میریزد. آیا نماز خواندن در آن درسته یا نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در مورد اقسام خون که وجود دارد و نجاستش، به اتفاق تمام علما نجسترین خون خون حیض و قاعدگی هست و مهمترین غسلی که هست بیشتر تاکید شده، اهمیت بیشتری دارد، بیشتر از غسل جنابت هم همون غسل حیض هست. به اتفاق علما خون حیض نجس هست و اگر بر لباسی در واقع آلوده بشود لباس به آن، با آن لباس نماز خوندن جایز نیست. حتما باید آن لباس را بشورند. منتها اگر بعد از شستن لباس، بعد از آب کشیدن لباس آثار خون باقی ماند، لکه خون بازم بر لباس باقی ماند، در این لباس نماز خوندن اشکالی ندارد. یعنی بعد از شستن لباس اگر باز هم لکه بر لباس باقی مانده بود هیچ گونه اشکال ندارد و نماز با اون لباس کاملا درسته. اما این که به صورت کلی لباس شسته نشود، آغشته به خون هست، در این لباس نماز خوندن جایز نیست. ابتدا باید اون لباس را بشویند. اگر بعد از شستن لکه خون از بین نرفت، نماز خوندن در اون درسته و حکمش همون حکم لباس پاک هست. بله، جزاکم الله خیر. و سوال بعدی این بود که وقتی که آزمایش قند خون میگیریم و اگر یک مقدار خون در بیاد آیا وضو باطل میشه؟ در مورد شکستن وضو با خروج خون، مذهب جمهور علما و مذاهب اهل سنت و الجماعت این است که خون اساساً جز شکننده های وضو نیست. اساساً خون جز شکننده های وضو نیست. یعنی خون خارج بشود، چه خون جاری بشود یا جاری نشود از دست و پای انسان، از بدن انسان، بنابر فتوای عموم اهل سنت و الجماعت با خون وضو نمیشکند. در این زمینه مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه این است که خون یکی از شکننده های وضو محسوب می شود. یعنی اگر خونی جاری شد از بدن انسان، در این صورت در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در واقع وضو میشکند. اما باز هم در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرض بکنیم اگر خون از یک جای بدن خارج شد، به طور مثال در زیر پوست بود، خون ظاهر شد یا منجر به کبودی شد و ظاهر جسم نرسید، خونی که از رگ و از عضله بیرون آمده منتها زیر پوست جمع شده، خشک شده و کبود شده، بازم در این صورت در مذهب امام ابو حنیفه وضو نمیشکند. این یک مورد. مورد دوم، اگر خون از لثه بیرون بیاد در دهان انسان و تا زمانی که خون بیشتر از آب دهان نشده، غالب بر آب دهان نشده، بازم در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وضو نمیشکند. این مواردی که عرض میکنم در مذهب امام صاحب هست. خونی که زیر پوست جمع بشود ناقض وضو نیست. خونی که در دهان جمع بشود در صورتی که اضافه و غالب بر آب دهان نباشد بازم شکننده وضو نیست. و خونی که از بدن خارج شده، ظاهر شده، فرض کنید خراشیدگی هست و خون ظاهر شده و جاری نشده، بازم در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه این شکننده وضو نیست. پس بنابراین بنابر مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در این سه صورتی که عرض کردم خون شکننده وضو نیست. اما در صورتی که خون از روی جلد و پوست بدن خارج بشود و جاری بشود در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شکننده وضو هست. اما در مذاهب دیگر علما مانند امام شافعی رحمت الله علیه و فقهای شوافع و امام احمد رحمت الله علیه فقهای این مذهب این خون را شکننده وضو نمیدونند. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی هم سوالشون این بود که اگر کودک شیرخوار، که منظورشون در اینجا یعنی کودک دختر بود، اون شیرخوار بر روی لباس مادر ادرار بکند، آیا مادر میتواند در آن لباس نماز بخواند؟ در مورد نجاست ادرار هیچ گونه اختلافی در مذاهب اهل سنت و الجماعت وجود ندارد. به صورت کلی ادرار یکی از نجاسات است. ما خرج من السبیلین، ادرار و مدفوع، به از دیدگاه تمام اهل سنت و الجماعت در واقع نجس هست و اگر به لباسی آغشته بشود و به لباسی بریزد اون لباس را باید شست و بعد از آن در اون لباس نماز خوند.
یک نقطه‌ای که در این زمینه وجود داره و احتمال داره که منبع سوال این خواهر گرامی بوده، این روایتی هست در صحیح بخاری و در صحیح مسلم که یک بچه شیرخواری رو آوردن در محضر رسول الله صلی الله علیه و سلم، پسری رو، و ایشون این کودک رو برداشتند و به آغوش گرفتند و این کودک بر لباس رسول الله صلی الله علیه و سلم ادرار کردند، اما رسول الله صلی الله علیه و سلم در روایت اون اومده که فبال علی ثوبه، اون کودک بر لباس رسول الله صلی الله علیه و سلم ادرار کرد، فدعا بماء فنزحه ولم یغسله، رسول الله صلی الله علیه و سلم آبی رو خواستند و اونو آب زدند و اون را نشستند. این لفظ روایت صحیح بخاری و صحیح مسلم هست. و روایت دیگر وجود داره در سنن ابو داود که در اون روایت اومده که یغسل من بول الجاریه و یرش من بول الغلام. در مورد این سوال کردند از رسول الله صلی الله علیه و سلم که اگر کودکی بر لباسی ادرار بکند حکمش چی هست؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند یغسل من بول الجاریه، از ادرار جاریه یعنی دختر و کودکی که دختر هست لباس شسته می شود و ینزح، و یا در بعضی روایات و یرش من بول الغرام، و در صورتی که اون کودک پسر باشد در واقع پاشیده آب پاشیده می شود بر روی اون. این فقها و محدثین در این زمینه اختلاف نظری ندارند که هر دو مورد نجس است. این هر دو مورد رو باید آب بزنن. منتها تعبیری که اومده در روایتی که مثلا در روایت صحیح بخاری و صحیح مسلم این بود که رسول الله صلی الله علیه و سلم فنزحه ولم یغسله، بهش آب زد و آن را نشست. و در روایت صحیح بخاری اومده که یغسل من بول الجاریه، یغسل من بول الجاریه. جمعی که علما و محدثین در میان این دو تا روایت کردند این که بالاتفاق هر دو تا ادرار نجس هست، منتها در کیفیت تطهیرش چگونه پاک می شود این تفاوت وجود داره که این کودک مثلا پسر باشه یا دختر باشه. اگر پسر باشه آب پاشیدن یعنی آب زدن بر اون لباس کافی هست. این آب پاشیدن یعنی چی؟ منظورش این نیست که آبی رو مثلا بردارند یا مثلا دستو در آب فرو ببرند چند قطره آب روی ادرار بپاشند، منظور این نیست، بلکه منظور این است که فقط این لباس رو آب بکشند، یعنی به اندازه‌ای که خیس بشود. اما در مورد ادرار دختر یک تأکید بیشتری اومده بنابر حکمت هایی که در این زمینه وجود دارد که اونو بیشتر بشوین. منظور این نیست که بعد لباسی که ادرار کودک پسر باشه شستن لازم نداره، هر دو مورد رو باید بشوین و منتها اگر کودک پسر باشه شستنش فقط همین که آب خیس باشه کفایت میکند و در صورتی که کودک دختر باشه یک مقداری تأکید بیشتری شده که بیشتر اون رو بشوین. و خصوصا در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در این زمینه هیچ گونه تفاوتی رو قائل نیستند، هم ادرار دختر و پسر هر دو تا باید به صورت کامل و یکسان و یک نواخت در واقع شسته بشه. و علمای دیگر مذاهب دیگر مانند مذهب امام شافعی رحمت الله علیه که این حدیث رو مد نظر قرار میدن این رو تعبیر به این کردن غسل خفیف باشه، یعنی اگر پسر بود شستن خفیفی باشه فقط آب کشیدن باشه و اگر دختر بود یک مقدار بیشتر اون رو مثلا بشویند و اونو بفشارند و این یک غسل و شستنی هست که تاکید بیشتری در اون هست. در اصل این که هر دو تا شسته میشوند هیچ گونه اختلافی وجود نداره. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که در بنگاه خرید و فروش ماشین کار میکنم و اگر ماشینی که قیمتش نقداً 12 میلیون باشه ما به صورت قسطی 14 میلیون بفروشیم این چه حکمی داره؟ در صورتی که معامله قطعی باشه معامله قسطی اشکالی نداره. شرط اول این که معامله قطعی و 100% هست، به این معنی که شما به مشتری تو خودتون اختیار نمیدهید و شرط نمیگذارید که اگر این ماشین من این ماشین رو به شما میفروشم، اگر پولش رو الان دادی یا فرض کن تا یک هفته آوردی 12 میلیون هست، اگر تا یک ماه دیگر آوردی نمیدونم 13 میلیون هست. این اگر در معامله جایز نیست، یعنی شما مردد هستی نمیدانید که این ماشین رو شما نقداً فروختید یا نسیتاً و قسطی فروختید. این باید مشخص باشه که این معامله نقدی هست یا معامله قسطی. این صورت اول. در صورت دوم یعنی این که شما ماشین را 6 ماهه فروختید، یعنی قراردادی هم که بستید با مشتریتون مشخص کردید که این ماشین با قیمت 16 میلیون به مدت 6 ماه هست، یا اینکه در اقساط بده این پول را یا اینکه به صورت یک جا 6 ماه بعد این پول را کاملا میدهد. پس در این صورت این معامله قسطی هست، شما در معامله مردد نیستید.
قطعا میدونید و قرارداد نوشتید که این ماشین قیمت 16 میلیون هست و زمان سررسید چک و پرداخت پول پس کنید بعد از 6 ماه است. در این صورت اشکالی نداره. ولو این که اگر این مشتری بالفرض همین ماشین رو نقدن میخرید شما 12 میلیون میدادید، خب 12 میلیون تحویل میگرفتید، ماشین رو تحویل میدادید و اصلا معامله تمام میشد. در صورت دوم شما معامله رو قسطی هست، این معامله رو قسطی انجام دادید، بعد ماشین رو الان تحویل میدهید، پولش رو بعد از 6 ماه میگیرید. در این صورت در زمانی که معامله قسطی باشد یا بعد از مدتی باشه که بعد از 6 ماه در واقع پول رو تحویل بگیرید، اشکال ندارد که در مقابل این که مدت رو اضافه کردید پول رو هم اضافه بکنید. این نقطه دوم. منتها مشروط بر این شرط رو حتما باید در نظر داشته باشیم که صاحب بنگاه سود پولش را حساب نکند. صاحب بنگاه اون فروشنده سود پولش را حساب نکند، به این معنی که مثلا میگه این 12 میلیون هست و در هر میلیونی در ماه من این اندازه این درصد مثلا سود میگیرم، نهایتا 6 ماه را حساب بکند میشود اینقدر. اگر پول سودش را حساب میکند بازم جایز نیست. همین گونه قیمت گذاری بکند ماشین را، قیمت نقدش این اندازه و قیمت نسیهش این اندازه. اگر چیزی در ذهن خودش هست اون باشه، اما در معامله اینو نباید ذکر بکنند که سود پول من در این 6 ماه این اندازه میشه. قیمت ماشین هست، شما ماشین رو معامله کردید، پول قرض ندادید. این صورت اول هست. با این شرط اول که سود پول را محاسبه نکنند. صورت دوم این که در صورتی که مشتری سر وقت اینو نیاورد، 6 ماه خریده بود، سر 6 ماه نتونست پولو بدهد، اینو مشروط نکنید و حتی جایز هم نیست، ولو این که مشروط هم نباشد که اگر نیاوردی به ازای هر ماه من این اندازه از شما اضافه میگیرن. معامله مشخص است، سر 6 ماه که رسید 16 میلیون خودتون تحویل بگیرید. اگر 6 ماه مشتری پول به شما نداد، بعد از 7 ماه داد، اجازه ندارید که 1% اضافه بر اون بگیرید. اگر به این صورت باشه معامله جایز هست. این از این محظوراتی که عرض کردم اگر خالی باشه، یعنی این که سود پول را محاسبه نکنن و با تأخیر در پرداخت در واقع سود بیشتری نگیرن، این هیچ گونه اشکال شرعی ندارد. معامله رو قسطی انجام بدن، منتها قیمت باید مشخص باشه، نوع معامله باید مشخص باشه. این معامله قسطی هست، در این صورت اشکال شرعی نداره. جزاکم الله خیر. و بیننده بعدی از تاجیکستان سوالشون این بود که آیا پیامبر در شب معراج با حالت جسمانی رفتن به آسمان یا در عالم خواب و آیا الله را دیدن یا نه؟ عموم اهل سنت و الجماعت نظرشون این است که این معراج رسول الله صلی الله علیه و سلم معراج هم جسمانی بوده و هم روحانی بوده. معراج رسول الله صلی الله علیه و سلم هم جسمانی بوده، هم جسم رسول الله صلی الله علیه و سلم در واقع به آسمان برده شدند و هم روح رسول الله صلی الله علیه و سلم، به دلیل این که الله متعال میفرماید سبحان الذی اسری بعبده لیلا، پاک است آن اللهی، آن خدایی که بنده اش را شبانه برد. و وقتی ما میگیم عبد به معنی انسان هست. عبد زمانی هست یعنی مشکل از روح و از بدن باشه و دلایل دیگری در این زمینه وجود دارد. و خود همین جریان معراج رو وقتی که نگاه میکنیم، این که حضرت جبرئیل علیه السلام براقی رو میآورند و اینکه مثلا مشرکان تعجب میکنند که رسول الله صلی الله علیه و سلم مثلا رفته به آسمان یا به شام و بیت المقدس رفته، این خودش نشانگر این هست که این معراج حتی از دیدگاه مشرکین اون زمان هم یک معراج در واقع جسمانی بوده. و اگر این معراج روحانی بود یا معراجی بود که در حالت خواب بود، جایی برای تعجب در واقع وجود نداشت. این نقطه اول. و در مورد این که رسول الله صلی الله علیه و سلم آیا الله متعال را رؤیت کردند و مشاهده کردند، اهل سنت و الجماعت عقیدهشون این است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در شب معراج با الله متعال بدین معنی که الله متعال را دیده باشند چون این امری صورت نگرفته. حتی در شب معراج رسول الله صلی الله علیه و سلم الله متعال رو ندیدن، به استدلال از حدیثی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از ایشون سوال کردند که آیا الله متعال رو دیدید؟ فرمودند که نورون انا اراهو، الله متعال نور هست، چگونه من میتونم که الله متعال را ببینم؟ این در مورد رؤیت الله متعال در حالت زندگانی دنیا هست. در حالت زندگانی دنیا و در روایت دیگری که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند بدانید، آگاه باشید تا زمانی که شما نمیرید و از دنیا
دنیا نروید الله متعال را شما نمیبینید. این عقیده مسلم اهل سنت و الجماعت است که الله متعال در دنیا هیچ مسلمانی الله متعال را نمیبیند. حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم در شب معراج هم الله متعال را ندیدند و منتها در روز قیامت این یک عقیده اهل سنت و الجماعت است که الله متعال در واقع این بزرگترین نعمت است برای مسلمانان که در روز قیامت الله متعال را مشاهده میکنند و در این زمینه آیات و روایات کاملا صراحت دارد و در روایت صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم را سوال کردند که آیا الله متعال را ما میبینیم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند هل تضامون فی رؤیتها، که در مورد خورشید فرمودند آیا شما در مورد دیدن خورشید دچار اشکال میشوید، مجبور هستید که به همدیگر فشار بیاورید تا اینکه خورشید را ببینید؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند به همین گونه که شما امروزه در دنیا خورشید را مشاهده میکنید با همین شفافیت و وضوح، در روز قیامت هم الله متعال را هم در واقع مشاهده خواهید کرد. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره. این تعبیرش این است که چهره هایی در روز قیامت شاداب هستند، سرحال هستند. الی ربها ناظره یعنی این که به طرف الله متعال در واقع نگاه میکنند و الله متعال را ملاقات میکنند. آیات و روایات متعددی در این زمینه وجود دارد که رؤیت الله متعال را در روز قیامت کاملا میسر خواهد شد برای مؤمنان. جزاکم الله خیر. یعنی بعدی پرسیدن که میخوام از قرآن دعاهایی رو بنویسم و پخش کنم، اگر به این دعاهای قرآنی چیز رو خودم اضافه بکنم آیا اشکال شرعی دارد؟ وقتی که هدفشون این است که دعای قرآنی باشه، یعنی وقتی که دعا میکنند به نیت قرآن خواندن دعا میکنند که این آیه رو که من میخونم آیات قرآن هست، اضافه کردن بر چنین آیه چیزی یعنی لازم نیست. منتها در موردی که فقط حرف دعا هست، مثلا در قرآن کریم الفاظی که به صورت جمع اومده اینو به صورت مفرد بخواند، هدفش این نیست که آیات قرآن رو میخوند و تعبد به آیات قرآن باشه، بلکه به خود همین دعا باشه، در اون صورت اشکال شرعی نداره. اما در صورتی که به عنوان تعبدی باشد و هدفش این باشه من آیه قرآن رو میخونم، به هیچ عنوان دخل و تصرف کم کردن یا اضافه کردن در آیه قرآن جایز نیست. جزاکم الله خیر. بیانیه بعدی پرسیدن که آیا خواندن نماز تراویح به صورت 8 رکعت جایز است؟ در جوازش هیچ گونه شک و شبهه‌ای وجود ندارد. به استدلال حدیث حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها که میگویند که رسول الله صلی الله علیه و سلم نه در رمضان و نه در غیر رمضان بیشتر از 8 رکعت در واقع نخوندند که همراه با نماز وتر در واقع 11 رکعت میشدند یا اینکه 13 رکعت باشند که حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها میفرمایند که 4 رکعت میخوندند. فلا تسأل عن حسنهن ان طولهن و حسنهن. 4 رکعت میخوندند رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز قیامشون رو و نپرس از این نمازی که رسول الله صلی الله علیه و سلم چه از زیبا و جالب نماز میخوندند و بعد از آن 3 رکعت را میخوندند، یعنی 8 رکعت نماز قیام رسول الله صلی الله علیه و سلم بود و 3 رکعت نماز وترشان بوده. این به صورت کلی نماز قیام رسول الله صلی الله علیه و سلم هست و اون عملی که مسلمانان در ماه مبارک رمضان انجام میدن همون نماز قیام هست، همون نمازی هست که رسول الله در رمضان و غیر رمضان هم این را میخوندند به دلیل روایات متعددی که در این زمینه وجود دارد که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند من قام رمضان ایمانا و احتسابا. هر کسی که در ماه مبارک رمضان قیام بکند ایمانا و احتسابا، یعنی همین نماز قیامی رو که رسول الله میخوندند این رو در واقع بخونند. اتفاق مذاهب در مذهب امام ابو حنیفه، در مذهب امام شافعی رحمت الله علیه، اون چیزی رو که به عنوان سنت مطرح کردن 20 رکعت نماز تراویح هست. 20 رکعت نماز تراویح هست و اون چیزی که در این زمینه انسان باید مد نظر باشه کیفیت نماز هست نه کمیت نماز. کیفیت نماز و نه کمیت نماز. اون چیزی رو که الله متعال در ماه مبارک رمضان به ما دستور داده قیام شب هست. اگر کسی 8 رکعت نه اگر 4 رکعت هم بخواند و صبح بشود هیچ گناهی رو انجام نداده و در آخر قیام شب رو انجام داده. اولاتر و بهتر این است همان 8 رکعتی که رسول الله میخوندن با همان کیفیتی که رسول الله میخوندن ما به همان کیفیت نماز بخونیم. یعنی بعد از نماز عشا شروع میکردن تا نزدیکی سحر همین 8 رکعت رو در واقع میخوندن
میخواندند. اما بنابر رأی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه، اگر کسانی میتونند که خود را مقید بکنند به کیفیت و کمیت نماز رسول الله صلی الله علیه و سلم، همون 8 رکعت را بخونند. اما اگر کیفیت را کمتر میکنند، از طریق دیگر اجازه دارند که عدد را اضافه بکنند، به جای 8 رکعت 12 رکعت بخونند، 16 رکعت بخونند یا 20 رکعت بخونند، به هر اندازه‌ای که در واقع توان دارند. و اون چیزی که در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ذکر شده، امام در فتح القدیر این مطلب را آورده که 8 رکعت جز سنت هستند و باقی مانده نمازها نماز مستحب هستند. در این زمینه عددی که حتما انسان باید ملزم به آن باشه از نظر شرعی وجود ندارد. رسول الله 8 رکعت می‌خوندند، در زمان سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه 20 رکعت می‌خوندند، در مذهب امام ابو حنیفه و امام شافعی 20 رکعت است، در مذهب امام مالک 36 رکعت است. یعنی این که در این زمینه عدد چندان مهم نیست، اصل همون نماز خوندن هست و در نماز خوندن اصلا کیفیت هست تا اینکه به کمیت ما نگاه بکنیم. سپاسگزارم از شما. سوال بعدی در مورد این است که گفتن برادرم قمارباز است، آیا خوردن غذایش درست است یا نه؟ قماری رو که انجام میده گناهش برای خودش هست. این اون کسی که قمارباز هست گناه قمارش هم بر سر اون هست و غذایی که در منزلش به دیگران داده میشه یا مالی رو که یه قمارباز به کسی دیگر هدیه میکنند، به صورت قطعی نمیتونیم که حکم حرمتش را صادر بکنیم که اون مال حرام هست. حرام هست قماری که اون انجام داده و این روشی که با اون روش مال رو در واقع در اختیار خودش در آورده. اما در این زمینه فراموش نکنیم که حداقل احتیاط این است که از مال چنین انسانی نباید ما چیزی بخوریم. حداقل احتیاط این است که از مال قمارباز یا اون کسی که رباخوار هست از مالش ما مصرف نکنیم. حداقل مطلب این هست. و مطلب دیگر این که اگر واقعا شما میدونید که این برادرتون در صورتی که شما از مالشون مصرف نکنید، خانهش نروید، آب خونهش رو در واقع نخورید، این سبب میشود که از این عمل در واقع باز بیاید، این همون دعوت هست و یک وظیفه شرعی هست. شما به هر طریقی که میتوانید برادرتون رو از این کار منع بکنید، ولو اینکه به بهای این باشه که شما به خونهش نروید یا آب و غذای خونهش رو استفاده نکنید. اگر میتونید که متاثر میشود و از این کار دست میکشد، حتما این کار رو انجام بدید. اما به صورت کلی مالی رو که از طریق اون به شما میرسد یا به کسی دیگر میرسد، نمیشود که حکم حرمت رو به صورت قطعی بر اون صادر کرد. جزاکم الله خیر. بیان بعدی در مورد نماز قضایی سوال کردن که گفتن آیا باید نماز قضا رو حتما خواند یا توبه کافی است؟ من بارها عرض کردم که نظر بنده و تعداد زیادی از علمای معاصر و مذاهب اهل سنت و جماعت این است که توبه کافی هست. توبه کاملا کافی هست، زیرا که ترک نماز مانند ترک عبادات دیگر هست و اساساً مانند ترک ایمان هست، مانند گناهان دیگری هست که در این زمینه انسان انجام میدهد و برای ترک گناه و این که انسان توبه بکند ترک گناه لازمی هست. یعنی این که تا حالا انسان نمازگزاری نبوده، گناهکار بوده به خاطر ترک نماز، از این به بعد ترک نماز را رها بکند و پایبند نماز باشد. این توبه هست برای هر گناهی که انسان در واقع انجام داده، خصوصا از دیدگاه کسانی که معتقد هستند با توجه به روایات بسیار زیادی که و صحیح و صریح که در این زمینه وجود دارد که تارک نماز کافر هست. وقتی که کافر شمرده بشود، اون اعمالی رو که در زمان کفرش ترک کرده اعاده اونها در زمان اسلام لازم نیست. منتها در این زمینه عقیده و مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، فتوایی که در این مذهب میدن این است که تمام این نمازها رو قضایی بیاورند. در مذهب امام ابو حنیفه فقهای حنفی امروزه فتواشون این است که تمام نمازها رو تا جایی که میتوانند در واقع قضایی بیارند. نظر و رأی بنده این مطلبی هست که من بارها عرض کردم که در این زمینه صرفا این که شما پایبند نماز باشید، از گناهان گذشته و بی‌نمازی توبه بکنید، این کفایت میکند و در این زمینه هیچ گونه اختلافی وجود نداره. ما هم توصیه میکنیم با این که معتقد هستیم که قضای نماز و بر شما واجب نیست. این نمازهایی که در زمان عمدن انسان ترک کرده، نه نمازی که فراموش کرده یا خواب افتاده باشه، قضای چون این نمازهای لازم نیست. اما به هر صورت اکثار و زیاد نماز خوندن یک امر مستحبی هست تا اینکه اون زمانی رو که از دست شما رفته، اون نمازهایی رو که از دست شما فوت شده، به یک صورتی بتوانید آن را جبران بکنید. بله، در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، فقهای مذهب امام ابو حنیفه فتوای این هست تا جایی که میتوانید، تا جایی که مطمئن بشوید، نمازهایتون رو دوباره قضا بیاورید. اما بسیاری
از فقهای دیگر نظرشون این است که فقط توبه کفایت میکند و قضا آوردن نمازها لازمی نیست. جزاکم الله خیر. خواهری از کردستان سوالشون این بود که گفتن ما 10-15 نفر خواهر هستیم و به خاطر اینکه عالمه و روحانی زن در منطقه ما وجود نداره ما میریم نزد یک عالم مردی و علوم قرآنی و علوم دینی را یاد میگیریم. آیا به خاطر اینکه یک عالم زن وجود نداره اجازه هست ما بریم پیش یک عالم مرد و علوم قرآن رو یاد بگیریم؟ برای فرا گرفتن ضروریات دین و اون چیزی که جزء واجبات و فرایض هست اشکال نداره که انسان در محضر استادی که مرد باشه برود و علوم شرعی را فرا بگیرد، منتها اون ضوابط شرعی رو باید حتما مراعات بکنید. یعنی این که حداقل محرمی وجود داشته باشه و این که اون حجاب شرعی رو در این زمینه باید مراعات بکنند و خلوتی به صورتی که ولو اینکه استاد باشه، ولو اینکه عالم دین باشه، ولو اینکه امام مسجد باشه، خلوت کردن یک مرد با یک زن جایز نیست. حتما باید محرم وجود داشته باشه در این زمینه و هم این که شرطش این است که همون گونه که ایشون هم اشاره کردن در مورد دیگر امکان پذیر نباشه، یعنی زنی نباشه که اونها رو اصول دینشون رو و احکام دینی رو به اونها آموزش بده. با مراعات کردن موازین شرعی اشکال نداره، میتونند که از استاد مرد هم احکام شرعیشون رو فرا بگیرن. جزاکم الله خیر. یعنی بعدی گفتن که کارم در شهر دیگر است، یعنی خارج از شهر خودش و 60 کیلومتر از شهرش دوره، آیا اجازه داره وقتی به شهر خودش باز میگرده نماز رو به صورت قصر جمع بخونه؟ در اینجا دو نکته وجود داره. یکی این که مسافتی که ایشون میرن بنابر رأی عموم فقهای اهل سنت و الجماعت جز مسافت سفر نیست. 60 کیلومتر جز مسافت سفر نیست، حداقلش 75 یا 80 کیلومتر باید باشه تا اینکه حکم شرعی سفر بر این اطلاق بشه. این نکته اول. پس بنابراین شما اساساً مسافر شمرده نمیشوید، نه در شهر خودتون و نه در شهری که محل کارتون هست. این یک نکته. و نکته بعدی این که اگر انسان به سفر برود، یعنی در یک شهر دیگر فرض کنیم که اضافه بر 60 کیلومتر باشه، 100 کیلومتر مثلا باشه، که در اونجا مسافر شما محسوب بشید در اون سفری که در اون محلی و شهری که برای کار میروید. وقتی که به شهر خودتون بازگشتید دوباره مقیم هستید. به هیچ عنوان شما در زادگاهتون و در محل اصلی سکونتتون اجازه این که نماز را قصر بخونید یا این که جمع بکنید در واقع بدون عذر چنین چیزی جایز نیست. پس بنابراین اولا ایشون مسافر محسوب نمیشوند، نه در شهر خودشون و نه در شهر که محل کارشون هست. و در مرحله دوم اگر این شهر دورتر باشه که به مسافرت رفته باشن، به محض این که به شهر خودشون بر بگردن احکام سفر کاملا منتفی هست. نه قصر و جمع جایز هست و نه در واقع بقیه مواردی که برای شخص مسافر جایز هستند. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی آقا محمد بودن که از ایران بودن، از افغانستان از ایران بودن، گفتن که بچه‌هام که بزرگ شدن من اونها رو فرستادم بر سر کار و الان میترسم که چون در بازار و در مغازات مشغول به کار هستن مرتکب بعضی گناه‌ها بشن. آیا چون من و یعنی اون کار به فرستادم پدر و مادر در گناهان بچه‌ها شریک هستن؟ اساساً وظیفه پدر و مادر این است که در واقع امر به معروف و نهی از منکر بکنن، تربیت بکنن، توجیه و راهنمایی بکنن فرزندانشون رو. این وظیفه پدر و مادر هست. اما اگر فرزندی دور از چشم پدر و مادر یا اینکه در واقع پدر و مادرش اطلاع نداشت و تشویق کننده نبودن برای گناهی رو انجام داد، در این صورت پدر و مادر در واقع گناهکار محسوب نمیشوند. کار کردن و کسب حلال در واقع لازمه زندگی هست و یکی از احکام شرعی و یکی از عبادت‌های شرعی هست، یک نوع عبادت شمرده میشود و انسان بدون کار در منزل که بنشیند در واقع یک عبادتی رو ترک کرده و رزق و روزی خودش و زن و فرزندش رو نمیتواند که تهیه بکند. پس بنابراین لازم هست که همه باید کار بکنند و یک شغلی رو حتما باید داشته باشند. و این که فرزند شما که در بازار هست کار میکند بالفرض که گناهی رو انجام بدهد، این گناهش وابسته به خودش هست، برگردن خودش هست. پدر و مادر در این صورت در واقع بازخواست نخواهند شد و گناهی برگردنشون نیست. سپاسگزارم از شما. آقا مجید بوشهر گفتن که میت را غسل میدادیم، سر فاتحهش خواستیم که گوسفندی را سر ببریم. گوسفند از آب غسل میت خورد، یعنی از آب غسلی که میت را غسل دادن. آیا جایز آن گوسفند را ذبح کرد؟
اساسا ذبح گوسفند برای یعنی مراسم گرفتن، مراسم ترحیم یا دعوت کردن مردم که برای صرف نهار و شام بیان به مناسبت این که فردی از دنیا رفته، چون این چیزی بدعت هست و ناجایز. منتها این سوالیشون که درباره این بوده که یک گوسفندی از آب غسل میت خورده، این سبب حرمت نمیشه به هیچ عنوان و تحت هیچ شرایطی. این گوسفند حرام نیست، اگر ذبح بکنن گوشتش کاملا حلاله. جزاکم الله خیر. و بیننده بعدی گفتن که در گاوداری کار میکنه و در اونجا یک عکس توی اتاقش هست. آیا اجازه هست در اتاقی که عکس آویزان است نماز خواندن؟ به صورت کلی نماز خوندن در جایی که عکس وجود داره، نماز خوندن قبول هست. یعنی این که سبب بطلان نماز نمی شود. اگر شما در جایی که عکس هست نماز خوندید، این سبب باطل شدن نماز شما نیست. منتها نمازتون کراهت دارد. نماز کراهت دارد در جایی که عکس ذی‌روحی باشد، انسان یا حیوانی باشد. و در این زمینه روایاتی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که فرشتگان رحمت در جایی که عکس و تصاویر باشه وارد نمیشوند. و بدترین نوع کراهتش اون گونه که در کتاب‌های فقهی احناف اینو ذکر کردن، این است که عکس جلوی روی شما باشد، بعد از این دست راستتون یا دست چپتون باشه یا بالای سرتون باشه. و آخرین و کمترین درجه کراهت این است که این عکس پشت سر شما قرار بگیرد. اگر جای دیگر برای نماز خواندن هست، اولاتر و بهتر هست که شما جای دیگر نماز بخوانید یا حداقل در هنگام نماز این عکس را بپوشانید. و اگر جای دیگر نیست، نماز خواندنتون در این خونه جایز هست، منتها خالی از کراهت هم نیست. جزاکم الله خیر. و سوال خود ایشون در مورد نماز وتر در آخر شب بود. گفتن که به چه صورت؟ بله، نماز وتر، نماز در واقع 2 رکعت سنت بعد از وتر. یعنی سوالیشون بیشتر در این زمینه بود که آیا جایز هست که بعد از نماز وتر 2 رکعت دیگر بخونند؟ برخی مردم نشسته میخونند یا ایستاده میخونند. از نظر شرعی رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما دستور دادند و این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم هست که اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا. آخرین نمازی رو که شما در شب میخونید اون رو نماز وترتون قرار بدهید، آن رو نماز وترتون قرار بدهید. و همچنین در روایت دیگری هست که متفق علیه هست که روش رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده و توصیه ایشان بوده که ایشان میفرمایند صلات اللیل مثنی مثنی، نماز شبانه 2 رکعت هست که شما 2 رکعت بخونید. فاذا خشی احدکم الصبح صلی واحده، وقتی که ترسیدید که صبح بشود و در واقع فجر دمیده بشود، 1 رکعت اضافه بکنید تو له ما قد صلی، اون نمازهای خونده در واقع وتر میکند، یعنی این وتر شما حساب میشود. و همچنین در روایت حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها که نماز قیام رسول الله صلی الله علیه و سلم رو ذکر میکنند، در ادامه میگه ثم یصلی 3، بعد از این که تهجد میخوندن 3 رکعت دیگر میخوندند. پس بنابراین اصل عمل رسول الله صلی الله علیه و سلم هم از نظر عملی و هم از نظر زبانی و گفتاری این گونه فرمودند رسول الله صلی الله علیه و سلم که سعی بکنید که آخرین نمازی رو که در شب میخونید نماز وتر باشه. منتها از دیدگاه هیچ کدام از فقهای اهل سنت و الجماعت این حدیث به معنی این نیست که بعد از نماز وتر نماز دیگری جایز نیست. یعنی اگر که شخصی بعد از اینکه نماز وتر خواند دوباره شوق بیشتری داد برای اینکه نماز دیگر بخواند، هیچ گونه اشکال شرعی ندارد، میتواند که 2 رکعت نماز دیگر بخواند. اما این که به صورت عادت باشد چون این چیزی جایز نیست، زیرا که برخلاف سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست که نماز آخرین نمازتون رو نماز شب قرار بدید. و در حد جواز رسول الله صلی الله علیه و سلم این کار رو انجام دادن، یعنی بعد از نماز وتر هم ثابت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم 2 رکعت رو در حالت نشسته خواندند. پس بنابراین اگر اتفاقی بود جایز، از اشکالی نداره. اما اگر میخواند که بر سنت عمل بکنند، سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم که بیشتر تاکید کردند، عملا هم انجام دادند، همیشه روش همیشگیشون بوده این بوده که بعد از وتر نماز نمیخوندند، آخرین نمازی که قبل از فجر میخوندند نماز وتر بود. سپاسگزارم از شما. بیننده بعدی گفتن که روش نماز خواندن یهود و نصارا به چه صورت است؟ در اصل باید گفت عبادت یهود و نصارا به چه صورت؟ نماز عبادت هایی رو که یهود و نصارا داشتند به این کیفیت نبوده. در اصل توحید و اصل در واقع یگانگی الله متعال تمام شریعت ها و تمام پیامبران در واقع متحد بودند، منتها شریعتشون کاملا متفاوت بوده. یعنی نحوه عبادتی که یهود و نصارا انجام میدادند با نحوه عبادتی که مسلمانان انجام میدهند، گرچه در صورت اسمشون یکی باشه، صلات و در واقع صیام باشه، اما از نظر کیفیت
کاملا متفاوت بودند. این کیفیتی که امروز ما نماز میخونیم و در این اوقاتی که ما نماز میخونیم یهود و نصارا چنین عبادتی رو نداشتند. در مورد نمازشون هم اومده که 3 وقت نماز خوندن و کیفیت نمازشون هم قطعا متفاوت با نماز مسلمانان هست. جزاکم الله خیر. بیانی بعدی از کرج بودن گفتن که شبکه‌های اهل سنت 15 دقیقه زودتر اذان میگن از شهری که در اونجا هستن. گفتن ما با کدام یک از این 2 اذان نماز بخونیم؟ بینندگان عزیز این نقطه رو باید مد نظر داشته باشند که این شبکه‌هایی که اذان میگویند در اذان اهل سنت رو پخش میکنند این عموما به افق تهران هست. و جاهای دیگر که افقشون با تهران متفاوت هست نمیتونن با اذان این شبکه ها نماز بخونن. هر شهر یک افق جداگانه رو داره. شما نگاه بکنید اوقات شرعی رو در شهر کرج که شما هستید، غروب آفتاب ساعت چند هست؟ بعد از غروب آفتاب شما میتونید نماز مغرب را بخونید. و اذانی که شیعه میدهند اذانی هست که بعد از تاریک شدن هوا در واقع اذان میدن. اون اذان برای نماز شیعه هست، اما نماز اهل سنت و الجماعت به محض غروب آفتاب این وقت نماز هست. در واقع این 15 دقیقه که شما فرمودید حداقل تفاوت بین نماز مغرب اهل سنت و نماز مغرب شیعه هست. منتها شما باید سعی بکنید و مطمئن باشید که دقیقاً وقت غروب آفتاب در محل زندگی شما چه وقتی هست، در همون وقت نماز بخونید. بله، جزاکم الله خیر. سوال بعدیش این بود که آیا 6 کلمه دین را باید حفظ کنیم؟ اون چیزی در دین به عنوان 6 کلمه دین نداریم، نه در آیات قرآن و نه در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم 6 کلمه ای که به عنوان 6 کلمه مطرح باشه چون این چیزی وجود نداره. شاید منظور این بیننده عزیزمون این بوده که در واقع یک نوعی از تبلیغی رو که در جماعت تبلیغ هست که چند مورد 6 صفت هست یا 6 کلمه این تعبیر میکنن، اینها به هیچ عنوان تمام اصول اسلام در واقع نیستند. این گونه نیست که اصول اسلام چیزی باشه که در این 6 کلمه اومده. پس بنابراین حفظ این 6 کلمه به عنوان یک واجب شرعی نیست و این رو فقط حتی در جماعت تبلیغی به عنوان این که بعضی از افراد رو تمرین بدن، عادت بدن برای صحبت کردن، این 6 کلمه رو انتخاب کردن، 6 مطلب رو که اینها رو به صورت در واقع جملاتی مشخص از اینو در واقع حفظ میکنن. این هیچ اصلی در شریعت اسلامی ندارد و جز اصول یا پایه های دین مبین اسلام نیستند. اصولی که در دین اسلام مطرح هستند اصول ایمان داریم و اصول اسلام داریم. اصول ایمان و اصول اسلام. اصول اسلام 5 مورد هستند. اصول اسلام 5 مورد هستند: شهادت لا اله الا الله محمد رسول الله، بعد از آن نماز، زکات، روزه و حج. اینها میگن اصول و ارکان اسلام هستند. و ارکان ایمان 6 مورد هستند: ایمان به الله، ایمان به فرشتگان، ایمان به پیامبران، ایمان به کتاب‌های آسمانی، ایمان به روز قیامت و ایمان به تقدیر. این 6 مورد ارکان ایمان هستند و 5 مورد قبلی ارکان اسلام هستند. 6 کلمه‌ای که اضافه بر این باشند در شریعت اسلامی و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین چیزی وجود ندارد. بله، جزاکم الله خیر. یعنی بعدی گفتن که سرباز هستن و در سرباز در اونجا میگن که نماز خواندن پشت امام شیعه درسته برای ما اهل سنت. آیا این کار درسته واقعا؟ نه، هیچ یکی از فقهای اهل سنت و الجماعت و مذاهب اهل سنت و الجماعت نماز پشت سر شیعه رو جایز نمیدونند. هیچ کسی نماز پشت سر شیعه رو جایز نمیدونن، زیرا که از نظر اعتقادی هم کاملا برخی از موارد هست که علمای شیعه اونها رو در واقع عین عبادت میدونن، اما از دیدگاه اهل سنت و الجماعت شرک هستند، مانند استمداد از غیر الله، توسل های نامشروعی که ائمه رو در واقع غلو میکنن در مورد ائمه. اینا جزء موارد اعتقادی و بدعت های اعتقادی هست. اضافه بر این از نظر فقهی هم وضوء شیعه از دیدگاه ما وضوء کاملی نیست، زیرا که پاها رو نمیشونند و شستن پا در مذهب اهل سنت و الجماعت جز ارکان وضو هست و جز فرایض وضو هست. اگر کسی پایش را عمدن نشوید یا حتی فراموش هم بکند در واقع وضوش کامل نیست. اضافه بر این در نواقض وضو هم تفاوت وجود داره در مذهب اهل تشیع و مذهب اهل سنت و الجماعت. به طور مثال در مذهب امام تمام مذاهب اهل سنت و الجماعت ترشحاتی که از آلت تناسلی مرد خارج می شود اینها شکننده وضو هست، اما در مذهب شیعه این شکننده وضو نیست. پس بنابراین نه از نظر اعتقادی و نه از نظر فقهی خواندن نماز پشت سر شیعه جایز نیست. جزاکم الله خیر. گفتن خود ببیننده گفتن که اسم یسنا برای دختر آیا جایز است یا نه؟ جز اسمایی هست که در واقع
مشهور هست و در جایز هست که هر نامی رو که از نظر معنی مشکل شرعی نداشته باشه، تعبد برای غیر الله نباشه و یادآور آیین و ادیان گذشته نباشه، یک تبلیغی برای بدعت ها نباشه، چون این اسمی رو گذاشتن از نظر شرعی جایز هست و اشکال نداره. جزاکم الله خیر. آقا حسین از روسیه گفتن که ما از یک شهری باری میزنیم و میبریم به جای دیگه و بارای دیگه هم که اومد آن را نادیده سودا میکنیم یا خریداری میکنیم. آیا این کار درسته؟ در مواردی که بارهایی که میاد مشخص هست، بارهایی که میاد مشخص هست و منجر به دعوا و درگیری و اختلاف نمیشه، در این موارد جایزه. یعنی فرض کنیم که مواردی بارهایی که میاد کاملا با همدیگر شبیه به همدیگر هستند و هیچ گونه تفاوتی رو ندارند، اجناسی مثلا از یک شرکت هستند، یک قلم جنس مشخص هست، خریدن چنین اجناس ولی اینکه نادیده باشه اشکال شرعی نداره. اما مواردی که شما دقیقاً نمیدانید که چی هست، احتمال ضرر و زیان در آن زیاد هست یا اینکه منجر به اختلاف و درگیری بین خریدار و مشتری می شود، خریدن نادید در این مورد جایز نیست. بله. و گفتن که قیمت بار به نقدی اگه 500 تومان باشه آن را به صورت قرضی بدیم 700 تومان در واقع اجناس ایشون گفتند که به صورت نقدی چیزی دیگر هست و به صورت قسطی یا نسیتاً چیزی دیگر هست. این جزء همون مواردی هست که من قبلا عرض کردم. هیچ گونه اشکال شرعی نداره که یک جنسی را به قیمت نسیه بفروشن، مدتی بفروشن، منتها قیمتش را اضافه و از اون قیمت نقدی مشخص باشه. اما مشخص باشه که این قیمت، این معامله قسطی هست یا معامله در واقع نسیه هست. این وقتی که نوع معامله مشخص باشه اشکال نداره که در مقابل تأخیر در پرداخت، در صورتی که اصل معامله مشخص باشه، شما یه مبلغی را اضافه بگیرید، منتها این مبلغ مشخص شده باشه، قید شده باشه که قیمت فرض کنین خودکار الان نقدش 10 تومان هست، اگر به اصطلاح یک ماه بعد میخوای بیارید بس فرض کنیم که 11 تومان باشه، در این صورت اشکال نداره و جایز هست. سپاسگزارم از شما. بیننده بعدی پرسیدن که نماز میخوانیم، در حال نماز اشک میریزم، آیا وضو باطل میشه؟ نه، در هیچ مذهبی از مذاهب اهل سنت و جماعت حتی با گریه ناخودآگاه و غیر اختیاری و با اشک ریختن در حالت نماز این منجر به نه شکستن نماز می شود و نه شکستن وضو. بله، تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی گفتن کسی که نفرین الله میکند و دین بد میگوید باید چگونه با او برخورد کرد؟ کسانی که در واقع تمسخر و استهزا میکنند به آیات قرآن کریم، به الله متعال و به رسول الله صلی الله علیه و سلم و به صورت کلی به تمام شعایر دین مبین اسلام، این در واقع یکی از موارد کفر هست. یعنی این انسان رو به کفر میرسانه. گرچه انسان ظاهرا مسلمان باشه و خود را مسلمان بداند، با تمسخر کردن و ریشخند کردن از الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم و از دین اسلامی این کفر می شود که الله متعال در سوره توبه این مطلب را گوشزد کرده به منافقانی که در واقع استهزا می‌کردند از مسلمانان و از رسول الله صلی الله علیه و سلم. الله متعال می‌فرماد ولئن سألتهم لیقولون انما كنا نخوض و نلعب. اگر سوال بکنید چرا این حرفا رو میزنید، میگن که ما فقط مزاح میکردیم، به شوخی این مطالب را در واقع گفتیم. الله متعال میفرماید قل ابی الله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون. آیا شما به الله و به رسول الله و آیات الله شما استهزا میکنید؟ که در ادامه میفرماید شما در واقع کافر شدید. استهزا به رسول الله، به الله متعال، تمسخر گرفتن از دین مبین اسلام در واقع کفر است و کسی که چون این عملی رو انجام داده باید توبه بکند و اسلام خودش رو تجدید بکند. یعنی شهادتین رو دوباره باید بر زبان بیاورد و به اسلام بازگردد. تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی گفتن که در نماز 4 رکعتی رکعت اول را با امام دریافت کردم، بقیه رو به چه صورت بخونم؟ در نماز 4 رکعتی یا در نماز 3 رکعتی که ما داریم اصل بر این است که 2 رکعت باشه. 2 رکعت باشه. یعنی نمازی که کمتر از 2 رکعت باشه به استثنای نماز وتر ما چنین نمازی رو نداریم. نماز نفل یا سنت یا نماز فرضی که 1 رکعت باشه چنین چیزی وجود نداره. هم در نماز 3 رکعتی و هم در نماز 4 رکعتی باید 2 رکعت این اضافه جدا بکنیم. یعنی 2 رکعت اول شما جدا بکنید. اگر نماز مغرب باشه خب 1 رکعت دیگر میماند. یعنی بعد از 2 رکعت شما 1 تحیات می‌نشینید و بعدش 1 رکعت می‌خونید. در نماز 4 رکعتی شما 2 رکعت اول می‌خونید و 1 التحیات و قعده می نشینید، بعد 2 رکعت دیگر را می خونید. الان مسئله این است که یک فردی از 4 رکعت فقط 1 رکعت را با امام رسید،
یک رکعت رو با امام رسید، الان 3 رکعت دیگر مونده. حکم شرعی این است بعد از این که امام سلام میگوید شما در تحیات نشستید، شما سلام نمیدید، شما بلند میشوید 1 رکعت دیگر میخونید. بعد از این که 1 رکعت رو خوندید دوباره به التحیات مینشینید. یعنی وقتی که 2 رکعت شدن 1 رکعت رو با امام خوندید، 1 رکعت دیگر اضافه میکنید، خودتون تنهایی میخونید، دوباره به التحیات مینشینید و بلند میشید 2 رکعت دیگر رو دوباره میخونید. یعنی بعد از هر 2 رکعتی باید شما در تحیات بنشینید. اگر از ابتدای نماز بودید با امام، خب قطعا بعد از 2 رکعت امام مینشینند. اگر تنها نماز میخوندید اقتدا کردید به صورت انفرادی، بعد از 2 رکعت بنشینید. اگر با امام 1 رکعت را در واقع رسیدید، اون 1 رکعت را بخونید، 1 رکعت دیگر اضافه بکنید که مجموعاً میشوند 2 رکعت و بعد از 2 رکعت التحیات بنشینید و نمازتون رو تمام بکنید. جزاکم الله خیر. آقای رحیمی از هرات بودن که در مورد این گفتن که پیروان طریقت و تصوف امام ها و مله های این گروه میان و در شهر تبلیغ میکنن به اولیا و قبرها و میگوین از کرامات مرده ها. این چه جوابی؟ این متاسفانه وقت کم آوردیم این وقت. این مطلب خیلی مهم هست و خیلی در واقع نیاز به چیز ضروری هست. ضرورت هست. انشاءالله در برنامه‌های آتی یا در برنامه دیگه انشاءالله در این زمینه من به صورت مفصل صحبت خواهم کرد. منتها در مورد یک نقطه فقط که ایشون گفتند که کسانی که اهل طریقت هستند، میگویند که اون کسانی که اهل طریقت نباشند یا اهل طریقت را قبول نکنند عبادتشون قبول نیست. این واقعا یک افتراء بر الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم است. یک دروغی هست که به الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین افراد اومدن و دروغ بستند. اگر واقعا نماز بی طریقت یا عبادت بدون طریقت و بدون تصوف مورد قبول نباشد، من از تمام این اهل طریقت سوال میکنم که امام طریقت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کی بوده؟ امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل با چه کسانی بیعت کرده بودند؟ اهل کدام طریقه بودند؟ حتی اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم اهل کدام طریقه بودند؟ ائمه محدثین ما امام بخاری، مسلم، ابو داود، نسائی و بقیه ائمه اینها پیرو کدام طریقت بودند؟ این به اتفاق تمام علما این نه در زمان رسول الله بوده و نه در زمان صحابه بوده و نه در زمان حتی ائمه مجتهدین ما نبوده و هیچ کسی از اینها پیرو یک طریقت خاصی در واقع نبودند. پس بنابراین این افترا هست بر الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم که کسی بگوید کسی که اهل طریقت نباشد عبادتش در واقع قبول نیست. منتها در مورد اصل تصوف و عرفان و تزکیه و احسان انشاءالله من در جلسات دیگر مطالبی رو به صورت مفصل عرض خواهم کرد. انشاءالله. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که اگر نمازگزار در رکعت دوم فراموش کرد بشیند و ایستاد اما دوباره نشست، حکمش چیه؟ از نظر شرعی التحیات یکی از واجبات نماز هست. قاعده اولی یکی از واجبات نماز هست و اگر عمدن ترک بکند این واجب را نمازش باطل میشد. اگر عمدن ترک کرده نمازش باطل شده، باید از سر نو دوباره نماز بخواند. اما اگر فراموش کرده بود که در التحیات اولی و در قاعده اولی بنشیند و برخاست از بلند شد به صورت کلی، اگر انسان قبل از این که راست بیستد این برکت سوم بلند بشوند، اگر بیادش اومد که در التحیات ننشسته بر بگردد و دوباره بنشیند. اما اگر کاملا ایستاده و قرائت رکعت بعدی رو شروع کرده، در این صورت نباید دوباره برگردد، دوباره ننشیند. وقتی که ایستاده و قرائت رو شروع کرده قرائت رو ادامه بدهد و در آخر نماز در واقع سجده سهو انجام بدهد. بعد از این که بلند شده، بعد از بلند شدن اگر بیادش اومد دوباره بر نگردد به التحیات و نمازش را به همین گونه ادامه بدهد و در آخر هم سجده سهو بکند و سلام بدهد. نمازش کاملا درست. بله. بعدی گفتن که در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اگر کسی وقتی کاملا بلند شده بود راست ایستاده بود اگر دوباره بنشیند این جزء مبطلات نماز است، نمازش در واقع باطل میشه. این فقط در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله. درست. و بیانیه بعدی گفتن در کتاب مرقات اومده که کره زمین بر روی شاخ گاو بوده و گاو بر روی ماهی و ماهی در دریا. نه، چون این چیز جزء افسانه ها هستند و اهل سنت و الجماعت به چنین چیزی معتقد نیستند. اگر چنین روایتی هم که باشه اهل سنت و الجماعت تصریح کردند که این روایت جزء روایات جعلی و ساختگی هست و از رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین چیزی نقل نشده و دروغ محض. جزاکم الله خیر. 2 سوال مونده و 2 دقیقه بیشتر وقت نیست. سوال اول این است که گفتن ذکر با تسبیح چه حکمی داره؟
ذکر با تسبیح نه سنت و نه بدعت. هیچ عنوان ذکر با تسبیح رو نمیشه که نه سنت گفت و نه بدعت. ذکر با تسبیح جایز هست، یک ابزار هست، مانند این که فرض کنید یک فردی نمیتواند که اذکار بعد از نماز را یا من 100 مورد که سبحان الله بحمده که من عرض کردم یا 100 مورد که در روایات اومده که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على كل شیء قدیر که هر صبح اینو بخونند، اگر کسی نمیتونه با دست حساب بکنه هیچ گونه اشکال شرعی ندارد، با تسبیح میتواند حساب بکند. پس بنابراین ذکر با تسبیح جایز هست، اشکال شرعی نداره و بدعت نیست. منتها ذکر کردن با دست برای کسانی که میتوانند بشمارند اولاتر و بهتر است. سپاسگزارم از شما. یعنی بعدی گفتن آیا خوردن گوشت مرغی که ذبحش معلوم نیست به چه صورت بوده درست یا نه؟ مرغ هایی که از کشورهای اسلامی صادر می شود و کسانی که در این کار هستند مسلمان هستند یا شرکت هایی که این کار رو انجام میدن مندوب و نماینده دارند در واقع کشتارگاه هایی که مرغ میکشند، خوردن اینها اشکال شرعی ندارد. منتها در مورد مرغ های یخ زده که از کشورهای خارج و کفر میاد در این زمینه احتیاط بکنند اولاتر و بهتر است. بله. خسته نباشین. سلام پایین تموم شد، وقتم تموم شد الحمدلله. منم سپاسگزارم از شما. سلامت باشین. از بینندگان عزیز تشکر میکنیم که تا این لحظه پای برنامه ما نشسته بودن و تا یک دیدار دیگر همه شما را به الله متعال میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لكي أدري لأزيل الحيرة